الان رو سایت ما فروشگاهی داریم، این فروشگاه بیش از 100 میلیارد تومان در سال داره ماهی تازه جنوب میفروشه و اصلا خودش یه استارتاپه. و بعد رفتیم اون محصولی ایجاد کردیم که حالا بعد از 3 سال از اون موقع کمک میکرد که این فروشگاه بفروشن. روند فروشت، پلیبوک مارکتینگت، روش هایر کردنت، همه اینا رو باید کپی کنی دیگه. میدونی اینا رو که نمیری از اول بسازی که. کپی کردن نه تنها در استارتاپ که در همه جا یکی از موثرترین روش‌های یادگیریه. من الان یکی از فرضیه‌ام اینه که تو باید 7-10 تا به هر حال یه شاپیفای استور و آنلاین استور اون پشت داشته باشی. اصلا عددا سوال عجیب غریب بود. $200,000 $400,000 کلیکی از دیجیکالا داشت میومد اینها. یه چیزی هم حواست باشه، اتفاقا والویشن بالا بگیری بعداً به ضرر تموم میشه. بی تو بی که بخواد اندازه گذاریش 200 تا کلاینت، یا شما باید یک برانتی داشته باشین یا اینکه اصلا میخوام یک شرکتی بسازم سوده بشه یه پولی در بیارم. فاوندر کانوا گفته من 100 بار ریجکت شدم تا اولین اینوستورمو پیدا کرد. تو از 2 تا کوفاندر در واقع و یه اینوستور، یه کوفاندر رفت اونجا میتونستی تسلیم شی. اسفند 99 حسام آرمنده‌ای تو توییتر به من دایرکت داد که دیگه در این حد فشارش بالاست که مثلا قبلا تنیس بازی می‌کردم دیدم واسه استارتاپ تو ایران خیلی سوسولیه، الان میرم کیک بوکسینگ، یعنی جواب نمیده خلاص خیلی. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. اسپانسر این قسمت طبقه 16 برند چرم مشهد هست. بین برندهای انگشت شمار چرم ایرانی که با کیفیت و اصالت شناخته میشه، چرم مشهد یه برند متمایز محسوب میشه. این برند با طراحی‌های منحصر به فرد و کیفیتی که سالها موندگاره، همیشه ترکیبی از اصالت و نوآوری رو ارائه میکنه. چرم مشهد در کالکشن جدیدش با عنوان در امتداد یک قدم فراتر رفته و زیبایی طبیعت رو با اصالت چرم ترکیب کرده. این کالکشن با الهام از خطوط، رنگ و بافت طبیعت طراحی شده و قصد داره تلنگری باشه برای یادآوری اتصال ناگزیر انسان به طبیعت. امتداد جریانی در وجود همه ما که در هیاهوی زندگی مدرن شاید کمرنگ شده باشه ولی همیشه احساس میشه. اگه میخوای استایلی متفاوت، بروز و در این حال اصیل داشته باشی، در امتداد دقیقاً برای تو ساخته شده. این نسخه بود که به من داده بودن، ولی فکر کنم خلاصش اینه که یه کالکشن جدید به اسم در امتداد که از طبیعت الهام گرفته. حالا چه ببرین؟ خب چطوری خوشی؟ خوبم، عالی، مرسی. مستقر در تهران در دفتر سازیتو. امروز چه خبر؟ خوب شده بعد از چند روز و آفتابی و یه ذرم گرم شد. تو هم که فکر کنم از سرمای تورنتو خلاصه تونستی فرار کنی و دبی، نه؟ من الان دبی هم آره و پسر کرکوپرم ریخته. یعنی حالا بحثش باشه برات میگم، ولی ما با بچهای تیم اومدیم. یعنی مثلا الان من یه ماه دبی ام، اولش با 10 تا بچه‌ها اومدیم، همه جمع شدیم با بچه‌ای که مثلا من یه مدت باشون داشتم کار می‌کردم، ریموت بودیم، ولی گفتیم انقدر این سرعت AI و اینا داره زیاد میشه، هم احساس خطر کردیم، هم یه سری موقعیت‌های خیلی جالب دیدیم. گفتیم آقا اینطوری نمیشه، باید جمع شیم دور هم خودمون رو حبس کنیم توی خونه، یه ما بشیم دور هم کار کنیم. و ببین یعنی اصلا من الان انقدر خودم رو آپ تو اسپید کردم به اصطلاح در رابطه با اتفاقاتی که تو دنیای AI داره میفته. بعد ما خودمون رو خیلی سعی کردیم کمپانی خیلی کار رو آپتیمایز کنیم. یعنی مثلا ویدیوهامون رو داریم، ویدیوهای مارکتینگمون رو داریم با AI میسازیم. نمیدونم آپدیت های کمپانی رو حالت پادکست استایل درست میکنیم، آپدیت میذاریم تو کمپانی.
ساختن رو باید ببینی چه وضعی شده. یعنی ما دیگه شوخی رو بچه‌ها دیگه شوخی میکنن، میگن در رو وا می‌کنیم میریم دستشویی میایم، مثلا یه دونه کمپانی جدید میشه لانچ کرد. واسه همین آره خیلی منم دوست دارم. حالا درم ببندین همون موقع فیل میشه خیلی هاشون، همینایی که الان AI بیستن دیگه. ببین بستگی داره دیگه، خیلی خیلی بستگی داره. یعنی حالا تو این مدت ما هم خب مثلا به خیلی چیزا فکر کردیم که آیا مثلا این در آینده توسط به خاطر ساخت راحتش آیا مثلا توسط یه کمپانی دیگه خیلی راحت میتونه جابجا بشه. حالا اینا رو راجعش صحبت میکنیم. تو چه عجب آفیس باحالی دارین. مرسی قربونه. ما این دفتر سازیتو سعادت آبادیم و خلاصه استارتاپی دیگه به قول معروف. چند نفرین الان تو سازیتو؟ این تقریبا حدود با پارت تایممون حدود 70 خورده نفر هستیم که 3 سال تو این دفتریم و حالا برمیگردم بهش توی این قصه ای که چجوری اینو ساختیم و اینا مفصل میگم. خیلی تو ذهنمه که یه سری نکاتی که به درد در واقع مخاطبای تو بخوره که خیلی هم نکات کلیه که چجوری استارتاپ رو اصلا ایدهشو انتخاب بکنه، اندازه بازاره چقدر توش کلیدیه، کوفاندر انتخاب کردنه چه شکلیه، سهام چجوری بدین. برصد ما دوراندم سرمایه گذار گرفتیم، سرمایه گذارهای در واقع معروفی هم هستن. تجربه در واقع سازیتو رو در مواجهه با این اتفاقات بگم، شاید حالا یه کسی توی پوزیشنی باشه که به یکی از این نقاط برخورد بکنه بتونه براش راهگشا باشه. یعنی این در واقع قصه سازیتوییه که تمرکزش اینه که این نقاط توش بولد بشه دیگه. در مجموع حالت چطوره الان؟ تجربت و زمانی که تو الان تو ایران کار کردی چند سالشه الان سازیتو؟ ببین سازیتو در واقع 7 سالشه حدوداً. من حال خودم خوبه، حال سازیتو هم متوسط رو به بالاست که البته حالو باید نسبت به شرایط سنجید میشه گفت و فکر میکنم که حال خوبی داره. حالا قصه به وجود اومدنش هم جالبه، یعنی حالا بعد از چند سال قبلترش شروع بکنم وصل بکنم این نقطه ها رو به هم دیگه که چی شد که اصلا این سازیتو رو به دست یعنی به وجود آوردیم و ساختیمش. حالا وصل کن. خب پس وصل کن. ببین یه چیز با مزه بگم که اولین استارتاپی که من زدم خیلی قدیمی بود، یعنی تقریبا نسبت به عمر اکوسیستم استارتاپ ایران سال 90 تقریبا. یه استارتاپی به اسم بادبان داتایار که آژانس مسافرتی آنلاین بود دیگه، به اختصار OTA بهش میگن این. حالا اون موقع نه علی بابایی در کار بود نه در واقع اسنپ تریپی بود، نه هنوز اصلا اینا گروه شکل گرفته بودن. یه شرکت نرم افزاری ما داشتیم که 4 نفر بودن کوفاندراش، هم فارغ التحصیل نرم افزار دانشگاه تهران و فوق لیسانس هم پلی‌تکنیک و خود منم که نرم افزار خوندم، حالا توی وسط لیسانس و فوق لیسانس. بعد خلاص این شرکت رو زده بودیم و یه به فکرم رسید که خب اوکی ما هم یه چیزی مثل این booking.com و اینا راه بندازیم توی ایران و خلاصه راه انداختیم با یه نفر دیولپری که فول استک هم بود به اسم میاد آبرین که حالا برمیگردم به چون جزء کوفاندرای سازیتو هم در واقع هست. نشستیم و هم فرانت رو زد و خلاصه هم بک اند. اون موقع هم که اصلا چیزی به اسم پروداکت منیجر من یکی که حداقل نمیدونستم چیه، خلاصه به عنوان بهش میگفتن تحلیلگر، نیازهای بازار نگاه میکردیم، یه قرارداد بستیم، اینو ما لانچ کردیم مثلا تو 2 ماه. بعد یه دونه بود فکر کنم یه سایتی بود به اسم مثلا berimsafar.com و این داشت بلیط هواپیمای خارجی میفروخت. ما هم یه قرارداد با یه پرووایدر خارجی ترک بستیم که به API بدین اطلاعات هتل‌ها رو بده، اینو لانچ کردیم. خب هیچ پول خاصی هم نداشتیم. این شرکت هم شرکت نرم افزاری کلاسیک بود، داشت قراردادایی مثلا چه میدونم نرم افزار قراردادها مینوشت، نرم افزار مدیریت مثلا مناقصات مینوشت میداد به اداره برق مثلا نیروگاه نمیدونم چی و از این داستان. خلاصه خوبم بود، پوزیشن گرفت و اصلا رقابتی در کار نبود. رفت مثلا تو رزرو هتل خارجی شد 2 گوگل. یهو من $30,000 مثلا همینطوری ما داریم هتل میفروشیم روش و خیلی هم خوب و فلان، همه چی به نظر عالی میاد. منم خب اصلا از قبل از این که حتی درگاه پرداخت و اینا بیاد، موقعی هم که توی دانشگاه بودم و اینها، خب بر فکر می‌کردیم به مثلا استارتاپ اینا که کی میاد توی ایران، چون مدل‌های خارجی رو می‌دیدیم ولی هنوز مثلا درگاه پرداخت تو ایران نبود. مثلا 86 85 اینا که فوق لیسانس می‌خوندم شریف بودم
مثلا بحثاش بود مثلا همش کیس استادی خارجی بود. خلاصه من خیلی هیجان زده بودم، خیلی، یعنی گفتم تمام کار رو در آوردیم، بالاخره استارتاپ زدیم. از همون 10 سال پیشش هم رویاشو داشتم، یعنی از همون 18 سالگی میدونستم که میخوام استارتاپ بزنم و میخوام برم توی شرکت خودم رو بزنم و اصلا هیچ پلن بی دیگری در کار نبود از اون جنس دستا. خلاصه یه ذره روش رفت جلو رفت و یه روز ما نشستیم با این 4 تا کوفاندرمون که هم خیلی آدمای حسابی بودن دیگه، مثلا رتبه‌های خوب کنکور، یه رقمی 2 رقمی و اینها. بعد گفتیم خب بابا بیاین اینو بریم یه فکری بکنیم واسش، یه پولی بذاریم خودمون، مثلا تبلیغ بریم، نمیدونم خوب داره میگیره و اینها. اینا گفتن نه اصلا این ریسکیه و ما نیستیم. خلاصه من گفتم دود چی میگی بابا، ما اصلا هیچ کاری نکردیم، این همه مشتری، مارکت آنلاین میشه، مثلا تابلو. اینا گفتن نه ما همین بچسبیم نرم افزارامون رو بفروشیم و این داستانو. خلاصه اینجا مثلا اولین درسی که من گرفتم در عالم واقعیت، حالا قبل از و در این کیس، اینه که خب ای بابا مثلا خیلی مهمه الان بقیه چی فکر میکنن. حالا اینا هم هر کدومشون آدمای مثلا باهوشی بودن، یکیشون بعداً رفت وی پی پروداکت اسنپ تریپ شد اصلا، یکیشون همون شرکت نرم افزاریه رو داره، ولی اصلا تو این فضای نبودن، اون وولوله رو خلاصه نداشتن دیگه به اندازه من. نهایتا این قضیه باعث شد که نه حالا صبر کنیم ببینیم چی میشه. خیلی هم مثلا ما تو این فضایی که خب میشه رفت اینوستور گرفت و اینها نبودیم. من حرفم این بود که بریم پول بذاریم خودمون رو، اونم حالا میتونستن ولی نمیخواستن ریسک بکنن و خلاصه این فیل شد. یعنی اولین تجربه یه فکر کن یه ترکشن مفت مسلم خوب، اقیانوس آبی به قول این استارتاپی ها، همه چیز مهیا، ولی ما نتونستیم به توافق برسیم به این که خب بریم جلو بهتری کنیم. و یه استارتاپی بود اسم زورق اون موقع که بعدا سراوا روش سرمایه گذاری کرد و بعد حالا اون نشد و بعد رفت رو علی بابا کرد، اونم تازه شروع کرده بود. اینو خواستم بگم که آره خلاصه نهایتا من رفتم گفتم که خب رفقا که حالا رفیقم بودیم همه، بیاین هر کی از این یه نسخه برداره بره دیگه، من خودم میرم پی این. حالا این فراینده خلاصه 1-2 سالی هم طول کشید دیگه. گفتن خلاصه به توافق نرسید، یکی گفت پول بده، یکی گفت ما به دردمون نمیخور نسخه، یکی گفت این حقوق مالکانه شرکته، حالا مثلا این آی پی شرکته در واقع. اینها طبیعی هم از ایده اولت کار نکنه. آره. یعنی اگه ایده اولت کار بکنه غیر طبیعیه. ایده آخه کار کرده بود تو این وسط. نه منظور مجموعه کمپانی. آره کمپانی اگر کار کنه دفعه اول جکپات زدی. آره بعد گفتم خب بچه‌ها شما ما که همه رفیقیم و اینا. مثلا موقع یادم نیست یکی گفت 40 تومن بده، یکی گفتم با اینا خود من نوشتم با میاد، شما هم که داشتین نرم‌افزار می‌نوشتین، اینم که قابل کپیه، بیاین یه جوری دیگه خلاصه دیل کنیم. اونم نهایتا شد نه خود خورم نه کسته هم، سورس کد موند تا سال‌ها هم بالا بود. خلاصه هیچ دیگه گذشت و من زنگ زدم به داداشم که آمریکاست، گفتم که 1 سال از من بزرگتره، این چیزه الانم دیرکتور دیتا انجینیرینگ ویمئوه. حالا یه دوره ما تو فوق لیسانس تو شریف همکلاسی هم بودیم تو نرم افزار، خلاص از بچگی با هم بودیم. این دیگه 1-2 سالی بود رفته بود آمریکا که چه شکلیه این ماجرا. این رفیقاتشون اینا بیشتر دوست بابک بودن، بعدن دوست من شده بودن، خلاصه نمیذارن ما این استارتاپ اونو بزنیم. تو اون موقع کالیفرنیا بود. بعد گفتش که حالا من یه سری آدم اینجا میشناسم که توی استارتاپ و اینا بهت میدم. خلاصه شماره یه ایمیل زد و به یادم نمیاد به علیرضا مسرور یا یه کسی خلاصه رسید به پلاگ اند پلی. اونا هم گفتن آقا ما اصلا یه آفیسی زدیم توی تهران به اسم دیموند و اینا، بیا برو اونجا. گفتم باش. من رفتم اونجا و خلاصه با احمد رضا مسرور دیموند آشنا شدم. مثل اینکه ما نشستیم اینجا نرم افزار کلاسیک می‌نویسیم، یه اتفاقای دیگه‌ای هم داره میفته و یه خلاصه دیگه سراوا و دیجیکالا هم خلاصه شده بود اینجا. الان مثلا سال 93 94 ایناست. بعد دیگه با احمد رضا صحبت کردم که اینجوری، گفتم آره فعلا این شکلیه، منم الان شدم سولو فاوندر، کسی دیگه وجود نداره. اینا گفتن وایس فولو نمیشه و این حرفا. گفتم آقا نهایتا اون دیولپرش هم هست، حالا کارمند ما بوده ولی میتونیم بیاریمش، همین میاد. اونم برق شریف خونده بود، خیلی آدم شارپی بود، باهوش و بعد کاری و از اینه که خیلی متمرکز و اینها.
نه بخیده. خلاص یه ذره من تو دیمون چرخیدم میرفتم و میومدم و اینها که حالا ببینیم چی کار میشه کرد نهایتا. حالا یه پروجکشنی من دادم، گفتم آقا مثلا به پول اون موقع مثلا چه میدونم $200,000 این خلاصه $200,000 میخواد که بشه یه کاری باش کرد و اینا. میدون بلد بودم مثلا بی پی بنویسم، یعنی خیلی مثلا چیز نبود تو این رفت و آمدایی که ما دیمون کردیم و اینا. من با علی جعفری و مسعود خسروی آشنا شدم که تو مهمون برنامه خودت هم بودن و الانم جفتشون از رفقای خلاصه نزدیک من. اونجوری اومدن که آره ما اصلا داریم یه اد نتورکی داریم و اومدیم مثلا تو بیزنس اد و این داستان ها داریم مذاکره میکنیم با سراوا و ای نتورک و شایان شلیله و اینجوری و اونجوری و اینا. حالا مثلا یه دونه هم مثل این دیمون هست اسمش آواتک و خلاص من با اینکه سافری بودم ولی خیلی تو این اکوسیستم رو خبر نداشتم، ولی خب سریع دیگه خلاصه رسیدیم و گفتم خب ردیف اینا رو به ما وصل بکنین اگه این شکلیه که بریم جلو. رفتیم و سراوا روی زورق سرمایه گذاری کرد. بعد دیگه گفتیم خب کی هست، کس دیگه ای هست، کس دیگه ای نیست. اینا گفتن آقا به اینوست در واقع ادرو از حالا سراوا یا این نتورک و اینا اوکی شد. اینا گفتم ما میخوایم یه اکوسیستمی بسازیم که مثلا اد اکسچنج باشه، بعد این سمت یه سمتش مثلا اد نتورکان، یه سمت هم پابلیشر نتورک میخواد. بیا تو این پابلیشر نتورک اینو بزن ولش کنیم بادبانو. الان هم دیگه سراوا رفته اینو مارکتو میگیرن اینا. ما گفتیم خب بد نیست، حالا مثلا بالاخره الان به نظر میاد که میزونه اینا می عدد خود نسبتا خوبی گرفتن. خلاصه سرتو درد نیارم، ما یه استارتاپ کوچیکی در واقع من زدم به اسم ادتیوب که پابلیشر نتورک ادرو بود و در واقع اون میزان ایمپرشن و کلیک و این خلاصه میداد به ادرو هم مثلا میداد به این نتورک. اکوسیستمش این شکلی بود که در واقع تا 5 سال بعدش که اون دیگه علی جعفری فساوی اینو مفصل تعریف کرد و خلاصه من ارجاع میدم هر کی خواست بره اون پادکست علی جعفری رو گوش بده. 5 سال مشغول بودیم. اون داستان ادامه دارد ولی این داستان اد اکسچنجر ادامه دارد. من فرباد صادقیان رو دبی دیدم چند وقت پیش و میخواد بیاد پادکست، ولی اینطوری بود که من بیام پادکست میزنم جرواجر میکنم و اوکی حالا بیا ببینم چی می. حالا هر کسی بیاد از یه دیدگاهی، چون حالا جالب مثلا اونجا ما این خیلی هم به قول معروف اون فرانت قضیه ما نبودیم، ولی اون ته داشتیم خیلی هم کلیک بالایی میدادیم. مثلا عددا سوال عجیب غریب بود. مثلا حالا میگم که چرا اصلا همون عددا، حالا علی گفت یه بخشش هم نگاه منه که چرا باعث میشه که شکست بخوری اصلا. و مثلا چه میدونم $200,000 $400,000 کلیکی از دیجیکالا داشت میومد اینها و خلاصه هیچی. ما هم اینجا یه چیز جمع جوری داشتیم، چند تا دیولپر مثلا تیم 6-7 نفر بود، ولی عددهایی که جاش جابجا میشد خیلی جالب بود. حالا راجع به اون که بهش برگردیم، حالا شاید فرهاد صادقیان بیاد. اتفاقا از اون لوگوهایی که داشت میگفت گروه پی پی جی چیدن یکیش هم ما بودیم و اینقدر سریع بود که مثلا با فرهاد صادقیان ما اینجا دست دادیم گفتیم باشه مثلا یادم نیست حالا چند درصد مال تو مثلا بیا این مثلا این 100 میلیون که یادم نیست یه سفته ما دادیم که هنوز اون سفته رو خلاصه نمیدونم کجاست الان با اینکه 5-6 سال شرکت منحل شده، ولی هیچ وقت اون دیل آفیشال نشد. یعنی از اون لوگوها اون لوگویی بود که تو اون 16 تا میذاشتن و آفیشال نشد. ولی خب به صورت استراتژیک از سال مثلا دیگه 2-3 سال که گذشته بود حداقل واسه خود من واضح بود که این اتفاق اد نتورک و این حالا سیستم پی پی جی به جایی نخواهد رسید. میگم هم چرا اون موقع واسه من معلوم بود. خلاصه درآمد ما بد نبود، یعنی درآمدی داشتیم. من از بیزنس‌های قبلی من خب درآمد داشتم، اونم یه شرکت سافر دیگه هم داشتم که گفتم بهت که از دلش بادبان فیل شد، بعد دیگه اونجا کار اجرایی نکردم، اومدم این پابلیشر نتورک رو برداشتیم. خلاصه به ذهنم رسید که خب خیلی خب حالا بد نیستش که این به نظر من توی این هولدینگ من یکی حداقل با این ونچره به جایی نمیرسم نهایتا. معلومه آره پول داره میاد، واسه همینم استراتژی اون بود که آقا کاست مینیمم سعی بکنیم مثلا خب حالا یه مارجین سودی داشته باشیم به عنوان یه شرکت که خیلی هم وابستگی داشت به ادرو، وابستگی داشت به حالا این نتورک که بعداً دیگه این سال آخر این نتورک اصلا حذف شد. بعد گفتیم خب خیلی خب من چون خیلی دوست داشتم این حوزه رو و واقعا از روی علاقه و عشق کار استارتاپ رو اصلا شروع کردم و واسه مثلا بیشتر یک معنیش خیلی مهم بود،
گفتم خب خیلی خوب، بیام اینوست بکنم حالا روی 2 تا استارتاپ به عنوان اینوستور، ببینیم تکلیف این قضیه صنعت تبلیغات دیجیتال چی میشه، جای توش هست یا نیست. یه پروژه دیگری هم توی همون گردشگری داشتیم میبردیم جلو، من متمرکز رو اونجا بودم، یعنی دیگه فضایی نداشتم که بخوام خودم بیام فاوندر باشم یا کوفاوندر باشم. زنگ زدم به میاد که همون بادبان خلاصه اون موقع دیولپرمون بود، که میاد چیکار میکنی؟ گفت من الان دارم تو تخفیفان کد میزنم بک اندم. گفتم خب خیلی خب ولش کن، تو حیفی که بخوای فقط اونجا بعد کد بزنی، بیا یه ایده بیار، منم به عنوان اینوستور میام و بیا با هم استارتاپی بزنیم. گفت باشه. خلاصه رفت و اومد و گفت بیا ریکامندیشن از سرویس بزنیم. یعنی ریکامندیشن از سرویس هم حالا برای، یعنی مثلا شاید زیر دیجیکالا دیدین مثلا کالاهای مشابه رو توی مثلا سایت‌های ای کامرسی که کالا میفروشن نشون میده، حالا بر اساس سلایق کاربر و اینها. یه نفر اومده بود همچین ساخته بود، همون نیست ریکامندیشن داد آی آر بود، یه همچین چیزی بود که اومده بود یه تکنولوژی ساخت. نه اصلا در حد ایده بود. حالا میگم بعد اومد گفت بیا ریکامندیشن بزنیم. میگم دیگه حالا برای کسایی که مثلا بخواد پیشنهاد بده افیلیت لینک، نه بحثش این بود مثلا پرسونالیزیشن بده، یعنی بر اساس رفتار کاربر مثلا کالای نشون بده که اون بتونه بخره، بعد بتونیم این سرویس رو بدیم مثلا به بقیه کسایی که دارن یه چیزی میفروشن، فقط از سرویس رو بزنن از سرویس. خب ایده رو از بیرون آورده بود، ایده‌ام جالب بود. منم اومدم بهش گفتم حالا یکی از اون نکات هست، اومدم گفتم ببین میاد این اندازه بازاری نداره تو ایران، بی تو بیه، بعدش هم نهایتاً اینجا میخوام برسم به اون که چقدر اندازه بازار تو انتخاب ایده. چون دقیقاً تو مرحله انتخاب ایده بودیم دیگه. زنگ زدم که آقا بیا کاری بکنیم، من پول میذارم تو هم بیا برو کوفاندر شو، خب چی بزنیم حالا؟ گفتش که آره این خوبه. گفتم ببینی اندازه بازاری نداره، نهایتاً بی تو بیه، بیش هم بزرگه، یا باید بری بدی به دیجیکالا یا باید بری بدی به بامیلو مثلا، که اینا یا خودشون میزنن یا اینکه تا نهایتاً میان سیستم خارجی میخرن و قفل میشیم ما توی این بیزینسه نهایتاً. که تمام بی تو بی های بزرگ تقریبا بدون استثنا در ایران این اتفاق افتاد. یعنی الان تو این 7 ساله تو یه دونه نمیبینی، اگرم هستن یه عارضه‌ای دارن که مثلا مال یه شرکتی هستن، مثلا مارکتینگ اتوماسیون بزرگن، بی تو بی بزرگن، یعنی مشتری اون بیشون بزرگه، اونم نهایتاً میشه شیر نفت اون استارتاپ، 70% رونیو رو درآمد رو از اون میگیره، عملا دیگه به فکر کار دیگه ای نمیفته و بعدش تازه پایدارم نیست اون توسعه. چرا؟ چون اگر اون یه دونه مشتریش بره یهو کل کسب و کارش با جاش میریزه پایین دیگه. حالا هستن بیزنسایی که اینطوری دارن و من میشناسمشون با دیجیکالا کار میکنن. دقیقاً. اصلا حالا دیگه گفتی مثلا همینه دیگه، اسمارتک مثلا نهایت سرنوشت مفهومش اینه که بری خلاصه بشی یا مرج شی، به قول ادغام شی حالا و به قول معروف تملیک شی، اکوایر شی توسط اون مشتری اصلیت دیگه. حالا اصلا گروه ادرو هم همین بود مشکلش، حالا برگشتن بهش اونجا یاد که گرفت. اون کارم نمیکنه دیجیکالا آره. مثلا چون دیجیکالا اینطوریه که خب من اگر اینا رو بخوام اکوایر بکنم حالا یا بخوام بخرمشون بیارم تو کمپانی خودم، حالا باید تیمشون رو مدیریت کنم و نمیدونم، حالا باید بهشون لیدشون کنم و باید براشون ویژن درست کنم و اهدافشون رو مشخص کنم. اینطوری اگه برای ما باشن ولی با ما نباشن بهتره، میدونی؟ یعنی یه سلب مسئولیتی داره. ببین آره، یعنی سرنوشت محتومش اینه یا شکست میخوری یا اینکه باید بری تو دل اون خلاصه مادر بزرگه دیگه، یعنی مادر بزرگه. و خود اکوسیستم پی پی جی هم مشکلش همین بود. حالا درصدش ممکنه اشتباه بگم ولی وقتی تو 70-80% درآمدت داره از دیجیکالا میاد، خب معلومه که سرنوشتش اینه که یا باید به ثمن بعد چیز به مفت بفروشیش به اون بیزینس، یا اینکه آخرش تملیک کنه که علی گفت آخرش هم نهایتا ما جای بدهی مجبور شدیم نرم افزار افیلیتمون رو بدیم دیگه. علی جعفری گفت. بنابراین گفتم خلاصه میاد، حالا دور نشیم ولی واقعا مثلا مهم بود. یعنی الان اگه به نظر من بی تو بی که بخواد مثلا کلا اندازه بازارش 200 تا کلاینت، یا شما باید یک رانتی داشته باشین یا اینکه اصلا دنبال یه استراتژی برید که من نمیخوام مقیاس مثلا بزرگ چه، میخوام یه شرکتی بسازم سوده بشه یه پولی در بیارم
وگرنه اگه تو دنبال اینی که یونیکورن بسازی، اگه دنبال اینی که یه کمپانی بسازی که این توسعهش پایدار باشه، سالها دوام داشته باشه، نمیتونه منطقاً اتفاق بیفته. چون چند تا مگه بازیگر داره این اکوسیستم الان تو این حال و روزش، قابل بازیگرای بزرگشن دیگه، که من خیلی هم بعد مثلا مارکتینگ اتوماسیون خیلی هم اومدن همین بلا سرشون. خلاص اینجا به نظرم تصمیم درستی گرفتیم، گفتم میاد ریکامندیشن سیستم و من نیستم. خلاصه رفت و گفتش که آقا من یه فرانت اند دیولپر توی تخفیفان داریم، خیلی هم خفنه، هم پروداکت دیزاینر هم فرانت اند دیولپر، با هم میزنه، خیلی هم کارش درسته. این یه ایده داره که آقا الان حالا کیه، مثلا 90 و آخرای 96 اینا، که آره اون موقع می اومدن تو تلگرام دیگه داشتن ملت میفروختن، تو اینستاگرام هم میفروختن، ولی نه به گستردگی الان، که میگه بیا یه چیزی بنویسیم کمک بکنه به اینا که بیان مثلا بفروشن توی خلاصه سوشال میدیا و توی شبکه‌های اجتماعی. گفتم خب باشه بیا صحبت کنیم. اومد و اسمش محمد رضا محمودیه که نهایتا هم شد کوفاندر ما، همین امروز هم هست. صحبت کردیم و گفت آره من یه چیزی مثلا دوستم دستیار اینستاگرام و اینها باشه. بعد بهش گفتم خب ببین دستیار اینستاگرام نهایتا میخواد چیکار بکنه؟ خب آخرش میشه وبسایت دیگه، یعنی اگر وبسایت ساده باشه که این استفاده بکنه به نهایتا میخواد بهش بخره دیگه، خریدن هم میشه ای کامرس دیگه، میشه وبسایت فروشگاهی. خب بیایم بریم ای کامرس بیلدر بزنیم، حالا یا به تعبیر مثلا چیزی که من خیلی هم باش مخالفم فروشگاه ساز بزنیم دیگه. یه ذره بالا پایین کردیم و خلاص من نگاه کردم دیدم ای شاپیفای هم هست، مثلا نگاه کردم اون موقع مارکت کپش یادمه باشه مثلا 6 بیلیون دلار بود، بعد پارسالش بود 2 بیلیون دلار. دیدم این تو یه سال 3 برابر شده. یه نگاهی به اینم کردیم و دیدیم به نظر ایده بهتره بریم این سمتی، ولی خب بریم با اون پرسون سادهش بکنیم یه جوری که حالا با ایده محمد رضا هم که میگه که آقا به این بیزنس کوچیکا مثلا بتونیم سرویس بدیم بخونه. اینجا یه موضوع دیگه هم بود، اندازه بازار باز برای من مهم بود. یعنی گفتم که آقا یا بریم توی جایی که اندازه بازارش بزرگ باشه، که اگه سوم هم شدی، اگه چهارم هم شدی، اگه پنجم هم شده باشی، کمپانی خوبی بشه دیگه. حالا چه از منظر ارزش گذاری و والویشن و مارکت کپ، حالا هر چی اسمشو بذاری، چه از منظر مقیاس پذیری و اینکه آقا میتونه اسکیل بکنه. والویشن شاپیفای میدونی الان فکر کنم 150 بیلیون ایناست دیگه. آفرین 150 بیلیون. آره دیگه 150 بیلیون چند برابر شده. بعد کمپانی کانادایی ها. آره میشناسن دیگه. آره تو آره بچهای تورنتو. آفرین. آره برمیگردن بهشون حالا یه جایی. خلاصه میخوام اینجا قد مثلا با جزئیات میگم برای اینکه مثلا بالاخره تو تصمیم بگیری که آقا اندازه بازار بزرگ میخوای بری یا میخوای نری. من ایدم این بود که آقا بریم تو اندازه بازار بزرگ که اگه پلیر پنجم هم شدی یه چیزی شده باشی. واسه همین ای کامرس خب بزرگه دیگه. مثلا اون موقع من یادمه مثلا خب خیلی زیاده بود، چند 200,000 میلیارد دلار بود، یا به قول علانیا 200 همت بود، یا بزرگ بود. مثلا 2% 1.5% هم آنلاین بود اگه اشتباه نکنم. حالا الان هم که رفرنس اینه که مثلا ضریب نفوذ آنلاین مثلا 5 فکر کنم، مثلا 6 تو این مایاست. و خیلی که مرجع معتبری نداره، ولی گزارش مثلا دیجیکالا آخریش 4 بود فکر کنم، الان مثلا 6 اینا باشه. خلاصه واسه همین گفتیم این اندازه بازارش خوبه، چون اندازه بازار ای کامرس بزرگه، اون طرف هم دیجیکالا هست، ولی اینور کسی نیست. و بیایم بریم خلاصه شاپیفای بزنیم، نهایتا بریم ای کامرس بیلدر بزنیم، یا حالا به تعبیری فروشگاه ساز بزنیم. گفتم باشه. بعد گفت محمد رضا رو بیارم. محمد رضا رو مثل کاراشو ما دیدیم اوه پروداکت دیزاینر عالی، فرانت هم میزنه. گفتیم باشه. منم اون موقع پوزیشنم این بود که اینوستورم دیگه. خلاصه دیل کردیم با هم دیگه. من 40% برداشتم به عنوان اینوستوری که تو حد ایده اومده، نفری 30% محمد رضا و میاد و تیم این شکلی. خلاصه شروع کردیم و نشستن بچه‌ها تو 3 ماه. خب میگم خیلی شارپ بودن جفتشون دیگه، روزی 12 ساعت تو این دفتر اتیوب که من داشتم اون موقع که داشت کار تبلیغاتو میکرد نشستن و خلاصه تو 2-3 ماه یک کامرس بیلدر زدن. اسمش هم انتخاب کردیم و یه خیلی هم
چرخیدیم حالا شد سازی تو، گفتیم آقا آره بالاخره تو میخوای بری یه چیزی بسازی، از ساختن و تو سازی و مغلوب کردنش خلاصه تو میسازی شد سازی تو. دیدیم دات کامش هم موجوده، داتایارش هم هست، گفتیم خب فبل مراد دیگه، همه چی میزونه، هم مسما داره همین که خلاصه میخونه دیگه. شد این شد. منم یه ایده مشابه داشتم یعنی من قبل از این که ریمون رو شروع کنم منم ایدم حالا با وجود دیدن شاپیفای و اینا هم یه ای کامرس بود، یعنی منم ولی اسمش خودشون پاساژ، ولی آیدیاش آره ولی آیدیاش اینطوری بود که اگریگیتور بود، یعنی یه پاساژیه که تو مثلا میتونی بری توش مغازه اجاره کنی، بعد مثلا فاز اونم اینطوری بود که مثلا طبقه‌های بالا و پایین و ایناشو گرونتر مثلا اجاره بدیم، آنلاین و دیجیتال. ولی همچین ایده‌ای داشت. آره دیگه جالبه. آره این بود دیگه، این خلأه بود دیگه. همون موقع هم مثلا تورو و اینا هم که حالا یه نقشه هم دارن تو این ای کامرس که من بهش میگم مثلا ای کامرس غیر متمرکز، در مقابل اون ای کامرس متمرکز که مثلا آمازون و دیجیکالا و اینا هست. چون ببین خیلی مهمه که تو چه جوری داری نگاه میکنی به اون ایده. آیا داری به عنوان سافر از سرویس یا نرم افزاری که نرم افزار داری میفروشی، یا نه داری به ای کامرس فکر میکنی به عنوان ترانزکشن اوردر؟ چون اینا نهایتا استراتژی تو عوض میکنه که تو داری میشی آخر شرکت طراح وبسایت، حالا با یه تکنولوژی پیشرفته درست، پلتفرم نمیدونم ابری کلاود فلانه، یا نه داری میری که سهم بازار بگیری از ای کامرس. چون اینا نگاه‌های متفاوتی. چه باحال اینو میگی، به خاطر اینکه دقیقاً این کیس بتر مود ما هم هست. ببین اگه تو ای کامرس بیلدری، ما کامیونیتی بیلدریم، در آخر جفتشون داری وبسایت پابلش میکنی ولی با تکنولوژی مختلف، با سی ام اس مختلف، با تکنولوژی مختلف و حالا فیچر ست های مختلف. و ما هم همیشه این بحث رو داشتیم که آقا ما تو چه مارکتی هستیم، میدونی، یعنی ما میخوایم بریم حتی خیلی جا اورلپ خیلی زیادی میکنی تو با یه وبسایت بیلدر، با یه سایت ساز، میدونی، چون عملا باید همه اون فیچرها رو بیاری، میدونی، اون دیزاین استودیوشو بیاری، اون کاستومایز کردنشو باید همه رو باید برداری بیاری. و این داستان برای ما وجود داشت که ما یه جایی رو مثلا یکی از ایده‌های ما این بود که آقا بذار ما خود تکنولوژی رو درست کنیم، بعدش باهاش شاید کلی کامیونیتی لانچ بکنیم که اون خود کامیونیتی گنده‌تر از خود پلتفرمه. مثلا تو اگر مثلا سازی تو رو لانچ کردی، شاید به خاطر اینکه اونر اون تکنولوژی هستی خودت 4 5 تا فروشگاه هم بیاری بالا. شاپیفای هم مثلا یه سری بیزنس از خود شاپیفای گنده‌ترن که رو شاپیفای ران میشن، میدونی. ولی به قول تو استراتژیش خیلی متفاوت تره. آره ببین تو نگاه کن مثلا در مورد وبسایت، یک آدمی که نشسته تو خونه داره با وردپرس میزنه خروجی رو به بیزنس وبسایت میده، یه آژانس تبلیغاتی هم که نشسته حالا یا با یه اسپی میزنه یا با وردپرس میزنه به تو خروجی وبسایت میده، یه ای کامرس پلتفرم هم که حالا سازی تو یا شاپیفای دیگه به طریق 150 میلیون دلاریش داره به تو خروجی یه دونه وبسایت میده. ولی بین اینا زمین تا آسمون متفاوت هست. تو اون نگاه استراتژیکی هستا که ما از روز اول نگاه استراتژیک این نبود که ما میخوایم بریم سافر کمپانی بسازیم، ما میخوایم بریم ای کامرس پلتفرمی بسازیم که نهایتا سر اوردر بجنگیم. حالا بماند که 5 6 سال طول کشید تا بتونیم به اون نقطه برسیم، ما حالا به اونم میرسم و این خیلی مهمه که میخوایم چی کار بکنیم. بعد سر کپی بودنش هم حالا بعد نیست یه چیز جالبی بگم، یه ذره از فضای خب خیلی بحث دیدم دیگه، مثلا تو پادکست های خودت با مهمونا بحث می‌کنی ها این کپیه نمیدونم یا این تقلیده یا این فلانه، که خب میدونم موضع اکثرا هم تو یکی از پادکست ها تو خودت هم گفتی که خب آقا من اصلا تو برو بزن، همینم کار سختیه. حالا من اصلا یه حرف دیگه هم دارم فارغ از این. ببین حالا بماند که اصلا کپی با تقلید کردن فرق میکنه. دو این که تو قرار نوآوری بکنی دیگه، نوآوری خودش درجه‌های متفاوتی داره، این خیلی به نظر من مهمه. بالاترین لولش اینه که طرف میره تو تکنولوژی نوآوری میکنه، مثلا چه میدونم اسپیس ایکس میره یارو تو تکنولوژی میره یه کاری میکنه که این شاتل مثلا بوسترش بیاد بشینه سر جاش دیگه، ته به قول معروف لبه تکنولوژی. یا مثلا طرف رو چیپ نمیدونم کوانتوم کامپیوتینگ کار میکنه. خب اینم نوآوری. یه لایه نوآوریه که تو مدل کسب و کار رو نوآوری میکنی، مثلا چه میدونم مثل اوبر، مثل اسنپ خودمون، مثلا دیجیکالا، مدل کسب و کار رو عوض میکنی. یعنی چی؟ یعنی قبلا مثلا ما گفتیم آی در واسه مثلا واسه بعد چقدر آقا 90 تومن، نه مثلا چه میدونم نه 60 تومن ببر چونه میزدیم. حالا مدل تاکسی گرفتن عوض شده که حالا مثلا به قول استارتاپیا میگن آقا مدل کسب و کار رو دیسراپت کردی. یعنی چی؟ یعنی چگونگی انجام کارش رو اومدی عوض کردی. این هم یه مدل نوآوریه. حالا
یه مدل نوآوری هم اینه که خب اصلا تو میای چه میدونم توی آپریشن انجام میدی. مثلا آمازون نوآوریش توی لوجستیکشه دیگه. آقا من اینجوری دلیور میکنم، با پهپاد دلیور میکنم، 2 ساعته باید دلیور میکنم. یعنی همون ای کامرس یه چیز میفروشن، نوآوریش توی اون آپریشن است. حالا لول‌های پایین‌تر هم داره، مثلا تو کاستومر اکسپریانس هم میتونی مثلا نوآوری توش بکنی، مثلا واسه مشتری چه میدونم یه کاری بکنی، ولی چون خیلی به قول اینا آسون کپی کردنش خیلی نوآوری نیست. حالا من حرفم اینه اصلا اولا تقلید یا کپی کردن نه تنها در استارتاپ که در همه جا یکی از موثرترین روش یادگیریه. یه مثال به ظاهر خیلی بی ربط بزنم، آواز ایرانی، حالا مثلا از علایق منم هست، مثلا شجریان بالاخره خیلی آدم مطرحیه دیگه، محمد رضا شجریان تو این حوزه. شما میری گوش میدی، میگه آقا من میرفتم تمام این آوازایی که حالا ضبط شده بوده یا یه گوشه‌ای توی یک موسیقی مقامی بوده تو 200 سال گذشته سینه به سینه اومده رو گوش دادم، تقلید کردم. یه جا خیلی شفاف میاد میگه آقا من آواز مثلا چه میدونم طاهرزاده زلی نمیدونم یا قمرالملوک وزیری که حالا شاید مخاطب بیشتر بشناسن آقا تقلید کردم. بعد میاد نوآوریشو 20 سال بعد میکنه که مثلا میاد چه میدونم آلبوم شب سکوت کویر رو با کوفاندری مثلا کیهان کلهر میده یا مثلا آلبوم دستان رو با مشکاتیان میده. بنابراین این که یه مدل کسب و کار رو حالا ربطش بدم بری تقلید بکنی خودش خب شروع خوبیه. حالا بماند که اصلا تو اجرای یک مدل کپی تقلید هر چی اسمش بذاری در یک نقطه‌ای از کره زمین که شبیه به هیچ نقطه دیگری از کره زمین و این کره خاکی نیست، این هم خودش یه سطحی از نوآوریه که مطمئن باش نوآوری خیلی کمی نیست. اصلا حرفی که داری میزنی خیلی درسته. بس من داشتم یه ویدیو یوتیوب دیشب نگاه میکردم از این پسرا که مثلا 5 6 7 آیدیا رو الان با این تولای ای آوردن بالا و چند تا بیزنس دارن و بعد مثلا داشت یاد میداد که مثلا من چقدر ساده بدون که خیلی آدم با اطلاعات و با نالج خاص زیادی باشم چطور با کپی کردن، ولی ما فقط وقتی میگیم کپی کردن کلمه کپی کردن ایده میاد. تو به هر حال روند فروشت، پلیبوک فروشت، پلیبوک مارکتینگت، روش هایر کردنت، چطوری کمپانی رو منیج کردنت، از چه فریم ورکی استفاده کردنت، همه اینا رو باید کپی کنی دیگه. میدونی اینا رو که نمیری از اول بسازی که اصلا. بعد تازه میگم تازه تو این جغرافیای خاصی که الان داریم ما کار میکنیم، حالا من به عنوان یه فاوندر کوفاندری که تو ایرانه میگم این که اصلا خودش هزاران تو باید، یعنی الانم که دیگه تو دنیا کسی اصلا ایده اصلا میخندن به اکزیکیوشن و اجراست که مهمه. اصلا ساده شد بگم یارو اینجوری آخر جملهش میگه یارو اسکلی اگه کپی نمی‌کنی اینطوری بود یارو. حالا اون که یا مثلا تو بری پیش اینوستور مثلا بگی آقا من ایده‌مو نمیگم، مثلا لو میره همونجا میگه آقا بفرما بیرون. یعنی چی ایده‌مو نمیگم؟ حالا اصلا ایده رو من بگم کیه که اجرا کنه؟ مثلا کی دیشب این اتفاق برام افتاد. یارو با من میتینگ گذاشته میگه نمیگم ایده تو، میگه خود چی اومدی جلسه دیگه برای چی اومدی؟ مثلا قدیما بود دیگه آقا نگیم، فکر میکنن که اون ایده است که آقا ایده که بابا چیزی هست که ایده. حالا تو اینترنت بزن، از ای آی بپرس، از چه میدونم چت جی پی تی بپرس. نه ولی طرف مثلا من کسی که دیروز شما صحبت میکردم بحثش این بود که آخه من قبلا ایده‌مو به یکی گفتم رفت تو پاچم. گفتم اتفاقا به نفعت شده. اگر ایده‌تو به یکی گفتی اینقدر راحت بوده که اون رفته اجرا کرده، همون بهتر که ایده‌تو نزدی. میدونی؟ یا اینکه قدرت اجرا رو نداشتین حتما که اون تونسته زودتر بزنه. یا مثلا کسایی که میخوان برن الان مثلا جذب سرمایه کنن یا حالا به قولی خارجی فاند ریزینگ کنن، اولین سوال ازت میپرسه آقا این چقدر هارد تو کپیه، چقدر سخت کپی کردنش، چقدر آسون کپی کردنش، نمیدونم بالاخره که اصلا تو مگه میشه یه چیزی رو بری مثلا از صفر بزنی؟ الان جنگ چه میدونم تو لبه تکنولوژی ای آی هم اینه که آقا گروک نمیدونم چت جی پی تی مال گوگل، اینا دارن با هم میجنگن. ایده که مهم نیست چیکار داخلش داری میکنی مهمه. بنابراین نمیخوام بگم نوآوری، میتونی نوآوری بکنی که خیلی اصلا نباشه مشابهش. خب دمت گرم که میره تو لبه تکنولوژی. تو پی اچ دی هم که میگیری 12 سال میخونی، آخرش تو 2 سال آخر یه اپسیلون میذاری رو لبه تکنولوژی، رو لبه علم دیگه، که تازه بهت میگن که آقا تو پی اچ دی گرفتی. یعنی نوآوری یک چیزه. بنابراین من نمیگم مثلا خوبه یا بده، ولی خب وقتی مشکل مشترکی وجود داره که آقا ولن میخوان وبسایت بسازن سخته، خب تو میای سادهش میکنی. حالا تو اینجا هم که باید کلی کار بکنی که تازه موفق شی. بعد خلاصه رفتیم جلو، بچه‌ها سری زدن و اول با روبی زدن این شاپیفای، بعد دوباره آوردن پایین. تو یه ماه مثلا میاد با گولنگ زد. الان ما بک اندمون هم گولنگ، هنوز یه زبان برنامه‌نویسی بک اند دیگه، حالا برای کسایی که نمی‌دونن.
میرفت جلو. ارگانیک هم از گوگل سئو گرفته بود و یه تعداد مشتری میومد. باز برگردم به نکته شاید به درد بخور باشه، ما فری هم گذاشتیم بیزنس مدل، یعنی فریمیوم گذاشتیم، میگفتیم آقا کارمز از فروش میگیریم، 50 تا مشتری هم در روز ساین اپ میکرد و ما هم گفتیم خب دیگه عالی دیگه، مشتری داره میاد و همه چی خوبه دیگه. منم که بچه‌ها هم دارن کار میکنن، پروداکت کی داشت میرفت جلو، چون اینتگریتی تیم بالا بود دیگه، یعنی یک پارچگی، یه فرانت اند خفن، یه بک اند خفن، نشستن تنگ هم روزی 12 ساعت با هم دیگه پر پروگرامینگ میکنن، این محصول هی خوب میشد دیگه، مارکت هم مشتری میومد. بعد 6 ماه من اومدم این رونیو رو نگاه کردم، ما مثلا رونیو از 500,000 تومان تو ماه مثلا پولی در کار نیست، تعداد مشتری داره نشون میده که آقا این بالاه ها، ولی اینا عملا نمیفروشن. ماهی مثلا چه میدونم 1500 تا ساین اپ، فکر کن سال مثلا 98 دارم میگم این حرفو. ولی اتفاقی نیفته. خلاص اونجا بود که فهمیدیم که آقا این بیزنس مدل درآمدی فریمیومی که ما گذاشتیم خلاص کار نمیکنه، اونی که این کار است و جدیه اصلا نمیاد، اصلا مقدقش هم نیست. بعدم میاد میگه چرا من کارمز از فروشم به تو بدم، خب میرم نرم افزار میخرم، میرم وردپرس برام میزنم. اینجا بود که اومدیم سابسکریپشن آوردیم، یعنی یه اولین تغییر جدی دادیم. باز خب اینم همینه، ما هم تو تعامل با محیط فهمیدیم که آقا باید اینو عوض کنیم، این مدل درآمدی ما به درد نمیخوره. بعد تو الان خودت سعید تو الان هیچ مغازه یا استوری یا من الان یکی از فرضیه‌ام اینه که تو باید 7-10 تا به هر حال یه شاپیفای استور و آنلاین استور اون پشت داشته باشی برای خودم؟ آره. نه حالا این شروعش بود. خب با بالاخره خودش بیزنسیه که خیلی به قول معروف اسکیلبله و میتونه بزرگ بشه، ولی خب تو همیشه اتفاقات جالب میبینی. حالا اون موقع ما با اندازه بازار و شاپیفای قانع شدیم، بعدن که من اومدم تو این بیزنس تازه عاشقش شدم. چرا؟ به همین دلیل که میگی. بعد اومدیم دیدیم حالا الان مخصوصا که دیگه مشتری داریم، چقدر این جالبه، تو با هزاران کسب و کار طرفی که اینا خودشون قصه های خودشونو دارن و بسیار قصه جالبی دارن، حتی از قصه خودت و استارتاپ خودت بعضیش جالب تره. من میخوام اینجا چند تاشونو به عنوان نمونه بگم، حالا ازشون هم اجازه گرفتم. مثلا به طور مثال الان رو سایت ما یه فروشگاهی داریم به اسم فرش فیش. این فروشگاه بیش از 100 میلیارد تومان در سال داره ماهی تازه جنوب و حالا الان جدیداً محصولات دیگری. آره همونقدر چشای منم گرد شد وقتی که صحبت کردم باش. و مثلا محصولات روغن زیتون و اینها میفروشه و اصلا خودش یه استارتاپه. نه شما کامیشن ور نمیدارین، گفتی فقط سابسکریپشن فی ور میداری، تو باید پیمنتش باید ورداری الان مثل مدل شاپیفای. آره از پیمنتش الان با رونیو، با تشریک درآمد یا رونیو شیر با مثلا اونایی که پیمنت سرویس پرووایدرها مثلا یا پرداختیارا برمی‌داریم، ولی مستقیم از خود مرچنت نه. بعد اومدم این بیزنس چقدر جالب، از 50% اکوسیستم استارتاپی ایران درآمدش بیشتر از 70%. خب و اون پشت چه لوجستیکی داره که داره اینو ماهی را تازه دلیور میکنه سراسر کشور. یا مثلا ما یه خیلی خوب جالبه، یا مثلا فروشگاه لایسنس مارکت داریم که این اکانتای نمیدونم اسپاتیفای و اینها میفروشه. خب فکر کنم خیلی از مخاطبا بشناسن، خیلی معروفه. رو سازی تو خب اوردرها عجیب غریبه. از اون سمت یه فروشگاه مثلا طلا فروشی داریم که ای کامرس مثلا داره خرده فروشی طلا میکنه، عددا چند 10 میلیارد تومان در ماه فروش دارن، چند هزار سفارش دارن. ما الان فروشگاه داریم بالای 30,000 اوردر در ماه داره. حالا مقیاس پذیری خود سازیتور هم نشون میده که چقدر تاب‌آوری داره. حالا یه تبلیغ هم بکنم تو این وسط. و مثلا چه سویل فروشگاه داریم لواشک میفروشه ماهی 350 میلیون تومان. بعد تازه این آره آنلاین دیگه هرچی میگم دارم در تراکنش آره من متوجهم. یعنی از اینستاگرام و اینا خیلی احتمالاً تبلیغ میکنن و بعد آنلاین از سرویس دقیقاً، یعنی فانلشون یا اون قیفشون به قول معروف اینجوری تو اینستاگرام میارن. بعد اینجا تازه عاشق اون کسب و کار میشه. اگه مثلا من عاشق کسب و کار مثلا متوسط و خرد و اینها باشی، که من الان مثلا با 100 تا مشتری مستقیم در ارتباطم، هفتگی با چند تاشون گپ میزنن. حالا هم به اشکالات پروداکت تو میگن که آقا من اینو میخوام، من اونو میخوام، چون مشتری جدی ان. هم کلی یاد میگیری، چون با انواع کاتگوری بیزنس. الان من به تو لایسنس فروش گفتم، کسی که داره مثلا ماهی تازه جنوب در اسکیل
بالای 100 میلیارد تومان آنلاین میفروشه، پیجش 200K فالوور داره رو گفتم، کسی که لواشک میفروشه رو گفتم، چه مصنوعات طلا فروشی اینو گفتم، این آب شده اینا منظورم نیست، یعنی مصنوعاتشو گفتم. بعد فروشگاه مثلا محصول شیائومی میفروشه، اونم چند هزار تا اوردر داره. بعد پادکستر مثلا هلی تاک پادکستر، نمیدونم حالا احتمالاً خیلی مخاطبان بشناسن، باز خودش دفتر پلنراشو داره. خب رو سازی توی من باهاش گفتگو میکنم، خیلی یاد میگیری و خیلی جالبه. چرا؟ چون تو بلافاصل در دیر هزاران بیزینس و در 10 تا مثلا دسته‌بندی مختلفی. یعنی من الان از ماهی فروشی یاد گرفتم، از لایسنس فروشی یه چیزی یاد گرفتم تو این حرفا، حالا اشکالات پروداکتت هم میگن، از اینکه چجوری پلنر بفروشم یاد گرفتم. ولی آره اونی که میگی حالا شاپ زدی، جوابش نه. و خیلی قصه این فروشگاه جالبه، یعنی اگر اون پشنه رو داشته باشی واسه همچین موضوعی، حالا چه کارشناس فروشی باشی که میخوای بهش بفروشی، چه کارشناس کاستومر ساکسس یا موفقیت مشتری باشی که داری اینو راه میندازی، اصلا محل تجمع هزاران تجربه و ایده و اینهاست دیگه. حالا دیتاش هم که خب مهمه دیگه. اینجا واقعا دیگه خیلی عاشق این جنس کسب و کار شدن، چون اصلا هر روز باشون گپ میزنی حال میکنی. اصلا این تجربه این که یه چیزی میسازی که بقیه باشه یه کاری میکنن خیلی باحاله. اون خیلی اونش هم خیلی ولی اون که رشد میکنه باورت نمیشه. مثلا یه دوپامینی هم و تو بیشتر ترشح میشه واسه این رشد، حس میکنی یه نقشی اون تو هم داشتی. نمیخوام خیلی سانتیمانتالش بکنم که ای وای مثلا نمیدونم مسئولیت اجتماعی اینا، ولی اگر موضوعات کسب و کاری برات جالب باشه خب کیف میکنی. تو 3 ساعت میشینی با مشتری صحبت میکنی، کیف میکنی. حالا روزای خوب، روزای که اینترنت قطعه که خب فوش بهت میدم، اونم روزای سختشه ها. ولی مثلا کلی من دوست پیدا کردم تو اینها، باهاشون واقعا میشینیم گپ میزنیم، کیف میکنیم. حالا اسم میگم، حالا چند تاشون رو گفتم که خیلی معروفه. اکسسوری فروش داریم، مثلا تو عراق که اکسسوری 100,000 تومانی میفروشه، بالای 400 میلیون تومان میفروشه در ماه. و خب همش جالبه، هر روز سورپرایز میشی. یعنی اگه بر جالب باشه کسب و کار کوچیک متوسط، حسابی واسه جالب میشه. بریم رو قصه. باز دوباره میخوام یه نکته ازش بگم. تحریمای دور اول اومد، دور اول منظورم دور دومه، یعنی دور اول ترامپ. و یهو دلار مثلا 3-4 هزار تومانی شد، رفت تا 20 تومن و بعد برگشت تا 11 تومن اینا. و میاد اومد گفتش که آقا ما با این سرمایه اولیه که تو دادی سعید، از به عنوان کوفاندر، من هنوز کلام اینوستور بود، الان مثلا سال فکر کنم 98 بود دیگه، خلاص یه سال خورده گذشته بود. گفتش که اینطوری، خب من میخوام برم کانادا. منم بهش گفتم خب این که تصمیم خودته، ولی خب چیکار کنیم، حیفه ها، میشه ها. گفتش که نه این مملکت اینجوری، ما چجوری خرجمون رو دراریم و فلان، و خلاصه دغدغه‌های خودش رو داره. چقدر آینده داره، یعنی این سال همیشگی که همین امروز هم شاید پررنگ‌تر است از اون 5 سال پیش وجود داره. خلاصه میاد تصمیم گرفت بره. حالا طبق دیلی هم که ما با هم داشتیم، خب دیگه 1 سال گذشته بود و حالا تیم هنوز چند نفره، مثلا 1 سال گذشته تیم مثلا محمد رضا فرانت اند دیولپر و کوفاندر میاد، بک اند دیولپر و دیوآپس، اونم خب گفتم خیلی نابغه بود دیگه، مثلا دیوآپس هم میکرد، بک اند هم میزد، معماری هم چیده بود. یهو گذاشت رفت. یه دونه هم پشتیبان داشتیم 3 نفر. شب ساعت 11 خلاص هیچ میادم، خیلی هم اورژانسی پیش اومد به خاطر اینکه اون روشی که داشتن میرفتن اومدن کانادا. الانم توی شرکت کانادایی خب آدم درست حسابی همه جا خودشو پیدا میکنه. خلاصه رفت و من 11 شب رفتم دفتر مهندسا، گفتم خب مهندس چیکار کنیم الان؟ حالا یه سری فروشگاه هم بالا بود دیگه، یه فرانت اندی با بک اند گولنگ. حالا اون موقع تو ایران اصلا کسی گولنگ نمیزد، همین الانم چند تا خیلی کمه. چه خاکی به سرمون، میتونیم جمعش کنیم؟ گفت فکر کنم میتونیم جمعش بکنیم. یعنی میخوام بهت بگم نقطه شکست که فکر کنم مثلا پشت اون 70% انجینیرینگ دیگه بک اند دیوآپسشه دیگه، اون تیم مهندسی هیچی دیگه. از نتورک اون آقا زنگ آقا تو رو بران، حالا میاد سوار هواپیما شده داریم کانادا، از قصه زد با داون شدیم. هیچ کی نبود اصلا اینو جمعش بکنه. حالا بالاخره چند تا فروشگاه هم گوش بود، نه مثلا الان مثلا 5000 تا مشتری فعال همینطوری در لحظه ما داریم. زنگ زدیم، یه خلاصه یکی رو پیدا کردیم، دیدیم یه پسر 18 ساله اومد دیوآپس کار، هنوزم بامون هست. علی فارغبال
گفتیم آقا اینجوری ما اصلا نمیدونیم این پشت چه خبره. میادم الان ارتفاعش مثلا 10,000 مایل مثلا از سطح کره زمین. خلاصه تا 4 صبح فهمیدیم که آقا این مثلا این کوبرنتیسش چجوری و اینا. خلاصه جمعش کردیم آوردیمش، سیستم داون بود دیگه، آوردیمش بالا. میخوام بهت بگم نقطه شکست اینجوری بود که تو از 2 تا کوفانده در واقع و یه اینوستور، یه کوفانده رفت و اونجا میتونستی تسلیم شی، ولی خب تسلیم نشدیم دیگه. یه نشونه‌هایی داشت میومد. این مدل مثلا سابسکریپشن رو زده بودیم، حالا رونیو تکونه خورده بود، نه که مثلا برسه به هزینه، ولی خب معلوم بود. ولی خب به قول معروف ول نکردیم دیگه. خیلی شرط بدی، یعنی من واقعا خودم میگفتم خب این یه هفته داون باشی به عنوان ای کامرس پلتفرم، خب مردی دیگه. بعد یه هفته بریم مشتری چی بگی؟ بگی ببخشید ما یه هفته کوفاندرمون مثلا نبود نتونستیم مثلا بک اند دیولپرمون. خلاصه جمعش کردیم و خلاصه از اون موقع به بعد هر دفعه هر وقت شرکت دچار بحران میشه میگم بابا بحران اون موقعیه که تو کلا 2 نفری 70% میره. از اینجا دیگه من خودم وارد شدم، اون به دلایلی که حالا دیگه جزئیات خیلی تو حوصله این پادکست نیست، اومدم نشستم در نقش مدیر اجرایی. یعنی تیم 3 نفر بود. گفتم آقا دیگه میاد نیست، من رو حساب کرده بودم که اون بشه مثلا اگزیکیتیو و اینا، یواش یواش وقتی تیم گنده شد دیگه نشستم مستقر، اومدم نشستم گفتم من میشینم روی صندلی این شرکت رو درستش میکنیم و اینها. و دیگه اومدم در واقع تو پوزیشن اجرا یه ذره جلو رفتیم و بعد دیدیم خب اوکی سیگنالای مثبت میاد، دوباره یه ذره دیگه پول تزریق کردیم توش خودمون، در واقع یه ذره دوباره سهاممون جابجا شد و یه کانتنت کریئتور گرفتیم، مدیر مارکتینگ گرفتیم، تیمو کردیم 8 نفر. تا حالا اینوستوری در کار نبود، یعنی من خودم فاند کردم راند دومم و خلاص من بودیم و محمد رضا دیگه شدیم 2 نفر که منم دیگه کارهای مثلا بیزنس ساید و اینا رو می‌کردم. مارکتینگ گرفتیم، تیمو کردیم 7-8 نفر. کووید که شد خب یه سری بیزنس‌ها شروع کردن جامپ کردن. بیزنس ما هم جامپ کرد ولی نه اونقدری که همه انتظار داشتن، چون بیشتر رفت ولی توی اینستاگرام جامپ اتفاق افتاد. یعنی یه اصلا کووید باعث شد شاپیفای سهامش بره بالا. خیلی زیاد. حتی بعدش هم خورد تو سرش کلی. خورد تو سرش دقیقاً. الان نمودارش نگاه کنی اینجوریه، تو کووید رفت بالا اومد پایین و دوباره الان رفته بالا. الان بچهای شاپیفای خیلی حالشون بده که تو اون بازه زمانی نفروختن سهامشون. چون من میشناسم چند تا رفیق دارم هم تو شاپیفای. الان فکر کنم این انویدیا ها هم یه دوره یه بخششون اینجا میلیونر شدن، چند صد هزار دلاری احتمال. خلاص کووید رشد کرد، ولی رشد ما کردیم ولی اینستاگرام بیشتر رشد کرد. ما هم یه سر شکل گرفتیم، پول رو دوباره تزریق کرده بودیم، شدیم تیم 8 نفره و فروشگاه جدی‌تر اومدن تا اسفند برسن به اینوستمنت اول. یه ذره ریتمش رو تندتر بکنم که اسفند 99 حسام آرمنده‌ای تو توییتر به من دایرکت داد که آقا شنیدم واسه سازیتو دنبال اینوست می‌گردین، پیشتکی چیزی داری؟ منم گفتم آره دارم برات میفرستم. خیلی دو سه تا دارم. آره چیز میکنم برات میفرستم. خیلی هم ما مثلا به صورت فعال دنبال چیز نمیگشتیم که بگیم آقا افتادیم و اینا. هنوز پول از اون راند دومی که خودم گذاشته بودم داشتیم و میرفتیم. وسط کووید هم بود دیگه. خلاص ما وارد 1000 دستان هم تازه اومده بود و یه ویسی زده بود به اسم جوانو که بیاد دیگه سی وی سی بشه. و سی وی سی هم یعنی برای سرمایه گذارایی که متعلق به کمپانی ان در راستای همون زنجیره ارزشه میخوان خلاصه سرمایه گذاری کنن دیگه برای کسی. خلاصه اومدن و صحبت کردیم. خب آنلاین هم بود همه چی دیگه، خیلی هم سری دیل کردیم. حالا اون موقع ما چون پارسالش که دیگه تو سال قبلش رشد خوبی کرده بودیم قشنگ از 98 تا 99 دیگه نشسته بودیم متمرکز، پولم گذاشته بودیم، متمرکزم شده بودیم، مارکتینگ هم گرفته بودیم، هم از اینستاگرام خوب میگرفتیم، هم یعنی دیگه تراکشن خوبی داشت. ما از دیجیکالا تقریبا از ویسی سر آفر داشتیم، از دیجیکالا تقریبا آفر داشتیم که دیگه با 1000 دستان نهایی کرده بودیم، از گروه ویسی بهمن داشتیم اون موقع باز دوباره آفر داشتیم و نشستیم با حسام و بچهای جوانه که بازشون بودن صحبت کردیم. اینجا باید یه تصمیم استراتژیک میگرفتیم که چون ما با دیجیکالا بیشتر فیت بودیم از منظر زنجیره ارزشی، چون اینا ای کامرس بودن، دیجی اکسپرس داشتن، دیجی پی داشتن،
هزار دستان اینا رو نه نداشت دیگه. لزوما البته ها، مثلا خب دیجیکالا یکم به ضررش هم تمام شد. چند بارم این استراتژی رو بررسی کردن دیگه. خب زدن مثل این دیگه که آخرش. آمازون بیاد شاپیفای رو بخره، میدونی؟ میخواستن بزنن و زدن. الانم زدن. آره میدونم. آره. آخه دیگه یه مقداری از سر استراتژی کلان دیگه نیست دیگه، از الان سر اینه که چیکار میشه کرده بیشتر. آره خلاص اومدن به ما گفتن تصمیم، میخوام نوع تصمیم گیری رو بگم، شاید به درد کسی بخوره، میدونی از این منظر میخوام نگاش بکنم، وگرنه حالا وارد اونا بشیم جزئیاتش خیلی زیاد میشه. خلاص ما صحبت کردیم و خیلی هم دیدیم خیلی هم منطقی و همه چیزم آنلاین. فکر کنم مثلا تو 4-5 هفته دیل جمع شد. یعنی پیشنهادات منطق سریع تونستیم با هم. منطق این که با اینوستور صحبت کنی خیلی مهمه. این آیا اون داره از همون منطقی که تو فکر میکنی پیروی میکنه یا برعکس تو داری از همون منطقاتون میخونه با هم؟ حالا حتما که مذاکره بالا پایین داره سر ارزش گذاری، سر میزان سهام، سر نمیدونم حقوق کیو امضا بگیرم، نمیدونم حالا اصطلاحاتش نمیخوام بگم، همه میدونن کی اول بتونه افزایش سرمایه بده، اونایی که خودت دیگه استادشی میدونی. و ما نهایتا نشستیم با رضا فکر کردیم، گفتم ببین اینا خیلی آدم حسابیه ببین چقدر دیلمون داره خوب پیش میره با اینا. و ما نهایتا آفر 1000 دستان رو قبول کردیم از این 4 تا آفر و گفتیم بالاخره یه قطبی ان توی اکوسیستم استارتاپی اینها. خلاصه اینجوری شد که ما اولین سرمایه‌گذار بیرونیمون رو گرفتیم، در واقع سهام گرفتیم ازشون، 10% هم سهم دادیم ما به 1000 دستان. اینم خودش خلاصه از اون چیزایی بود که خب چالش برانگیز بود و گفتیم بابا بیشترش توجیه نداره. و خوبی مثلا اینا این بود که همشون این کاره بودن و متوجه بودن که حالا اتفاق عمده‌ای هم نمیفته. میدونی این خیلی مهمه. خب یعنی دنبال این نیست که بیاد بگی نه من اینو میخوام به این دلیل. تو اون استیجی که ما بودیم دیگه اصلا تو دنیا دیدیم منسوخ شده دیگه. بابا میگه استیج مثلا سید مانی بیا 500 تا نگاه نمیکنه بره پروجکشن بیاد که من ارزش گذاری کنم. الان وای کامبیناتور یه تیکت 500 کایی داره، میگه آقا بفرمایید مثلا دیگه نمیاد که بشه پروجکشن 5 ساله ببینم سال 4م چقدر رشد میکنه. خلاص ما 1000 دستان به اون اضافه شد و دلیل زنده موندنتون هم همینه که ویسی بکت با اون شکل ترادیشنالی که ما بودیم نشدیم. شاید آره میگم ما به این آفر سرو که همون از اون ویسی بکت هاست، بهمن که اونم اینجاست و خلاصه دیجیکالایی که دیگه تهش بود، نهایتا اونجا انتخاب کردیم که خیلی هم خداییش واقعا خوشحالیم از این انتخابی که کردیم. حالا یه اتفاق بعدش افتاد سریعتر بگم. خلاصه خب 1000 دستان هم اومده بود برای ما یه دونه ادوایزری بورد یا یک هیئت مدیره مشاور تشکیل دادن اولش که استراتژی به ما کمک کنه. اثر لطفشون دیگه، یعنی از حالا هیئت مدیره کیاست؟ چون الان یه بخش از اکوسیستم تو خیلی حسام آرمنده‌ای مثلا فاوندر دیوان، امیر وحوشیه که خب توی مثلا میشناسینش دیگه بالاخره توی اکوسیستم استارتاپ ایران آدم مطرحی. خب نیما نامداری که الان مثلا مدیر عامل کارنامه است. حالا مدعو هم داشتیم مثلا شهرام شاکار مدیر عامل وقت دیوارم اومده بود چند تا جلسه و مدیر عامل سابق اسنپ. آره عرضم به حضور علی نقی‌زاده که فکر کنم وی پی پروداکت الان توی دیوار اومده بود. یعنی ببین تریلی نمیکشید اعتبار این ادوایزری بوردو واسه یه استارتاپ 8-9 نفره. یعنی منظورم میدونی چیه؟ جلسه ها چقدر 3 ساعت 3 تا جلسه 3 ساعته ما برگزاری کردیم. یکی میگه آقا بریم سراغ دراپ شیپینگ، مثلا آقای ووشی طرفدار دراپ شیپینگ، حسام مثلا تو موضوع اکوسیستم دیولپمنت اپ استوری بود مثلا اگه اشتباه نکنم، ولی هر کدوم اشتباه کردم. خلاص هیچی ما اینجا نشسته بودیم که خب اوکی اینا بالاخره علاوه روانی هم میگه بابا این ورا میزو نگاه کن توی جلسه آنلاین همه یعنی آره دیگه اینو اثر تملق نمیگم، خب واقعا هستن دیگه. حالا ما تو این وسط داریم چیکار میکنیم؟ اصلا نمیدونیم چه خاک تو سرمون بریزیم. حالا 1 ساعت بعد از اینکه جلسه تموم میشه، یعنی لایه استراتژی کلانه که بریم سمت دراپ شیپینگ، بریم سمت افزایش فروش، یا بریم سمت بیزنس خودمون اصلا اسکیل بکنیم. یه ساعت بعدش نکته که برای وجود منم میخوام حرف بزنم یه نکته‌ای که وجود داره اینه که آخه مثلا شاپیفای رو اگه تو نگاه بکنی یا تو از یه حدی بعد برای اینکه الان بخوای رشد بکنی نیاز داری که تو الان فقط کسایی رو داری که خودشون جنس دارن یا حالا یک تولید کنندن یا یه کاری میکنن یه چیزی برای فروش دارن.
شاپیفای اصلا نوع مارکتینگش و اینا رو برد به سمت اینکه آقا ما از شماها کارآفرین و آنترپرنورهای آینده رو میسازیم و لزوما نرفت سمت این داستانی که مثلا حتما باید محصول خود داشته باشه. یعنی این دراپ شیپینگی که تو داری میگی اسکیل پذیریتون رو میبرد بالا، چون کسی هم که محصول نداشت ولی دنبال درآمد آنلاین بود میتونست مثل اوبرلو دیگه، این پلاگین اوبرلو که میاد رو شاپیفای هم میشینه، بیاد استفاده کنه یه شاپیفای هم لانچ کنه. چون الان شما فقط من فکر کنم محدودید به کسایی که یه چیزی برای ارائه دارن، ولی اونطوری تو دراپ شیپینگ اون بد فکری نبود. شاپیفای هم اپ مارکت پلیسش حاجی بد مونده است. ما برندن که وی پی آف مارکتینگ شاپیفای بود که اینوستور ما هم هست توی بتر مود، من داشتم باهاش صحبت می‌کردم، مثلا میگفتش که یه دونه اپ هلو بار هست که مثلا میری میخری، هر موقع مثلا اناونسمنت چیزی داری میتونی یه بار خیلی احمقانه بالای وبسایت اضافه کنی، ولی به خاطر اینکه تیمای مارکتینگ درگیر بچهای پروداکت اینا نشن که آقا جون مادرت اینو بزن اونجا، خودشون سری میتونن برن مثلا یه اسکریپت میده رو سایتت، بعد بهت یه ادمین پنل میده که میتونی رنگاشو عوض کنی، مسیجتو عوض کنی. میگفت مثلا اون $1، میگفت اون یکی از پردرآمدترین پلاگین‌های شاپیفایه. یعنی یه همچین بار احمقانه‌ای به اسم هلو پارک $1 هم بود ماهی، میدونی مثلا. یعنی میخوام بهت بگم هم اون زاویه دید آقای ووشی که آقا بریم به سمت دراپ شیپینگ درست و جذاب بود از یه زاویه‌ای، هم اپ مارکت پلیس حسام از یه جذاب بود که حالا شاپیفای همه رو هم کرده ماشاءالله. ببین دقیقاً همش درست بود، یعنی اصلا ببین بنچمارک دیگه اصلا درست بود. حالا مسئله چی بود؟ مسئله اومد ما فکر کردیم گفتیم مسئله این بود که بابا ما اصلا الان تو این وسط مونده بودیم یه دونه کارشناس فروش یه پروداکت منیجر نمیتونستیم استخدام کنیم. حالا 3 بیزنس لاین مختلفه یا یه استراتژی اسکیلی که اصلا 100 درست بود و ما رفتیم دراپ شیپینگ مثلا پروداکت منیجر واسش استخدام کردیم. حالا یکی از جایی که مثلا اگه برگردیم بگم مثلا من بگم اشتباه کردیم، یکیش اتفاقا همینجاست. رفتیم موقعی که توانمندیشو نداشتیم نقاط گسترش زیاد کردیم، تمرکزو در واقع مثلا گفتیم خب دراپ شیپینگ رو راه میندازیم اینور، مثلا اون شاپای اینستاگرامی رو میگیریم، اینوستمنت گرفتیم دیگه، مثلا از دیگه جکپات رو زدیم دیگه، رفتیم 10% دادیم از بهترین هولدینگ مثلا فرض بکن ایران دیگه. و این یک شوری شد که از اینجا مونده از اونجا رونده شدیم، یعنی هر رفت اون تایم ما قابلیت اینو نداشتیم که هم دراپ شیپینگ رو انجام بدیم، هم بریم مثلا روش افزایش فروش افیلیت بزنیم، همون کور ای کامرس بیلدر رو بسازیم. ولی شاید همه‌شو نباید خودتون میزدین دیگه، مثل اینکه مثلا اوبرلو اومده برای شاپیفای این کارو کرده. آره همش که راهکار داره. فکر کنم هم شاپیفای خریدش یه همچین اتفاقی افتاد، فکر نمی‌کنم، ولی فکر کنم یه اکوزیشن گنده تو دراپ شیپینگ داشت. شاپیفای اوبرلو ببینم، نه هنوزم نخریداتش. ولی however Shopify shut down Oberlo in June 2022, encouraging users to switch to other dropshipping solutions. دعواشون شده دیگه. آره. خلاصه ما حالا مثلا توانمندی ما در لولی بود که آقا تاجی تو استخدام مونده بودیم، تو استخدام ساده، چه برسیم به اینکه بخوایم بریم تو 3 جا رشد کنیم. میدونی منظورم اینه. و ما تا 2 سال درسته. بذارید من اینجا اضافه کنم، اینی که مثلا همیای همه کمپانی‌ها رو با هم دیگه مثلا آدمو میان مقایسه میکنن میگن اینا ایدهشون خوب شد اینا بردن، آخرش اگه بری تو دل کمپانی مثلا میبینی یه سریا توی حالا استخدام هم شانس آوردن هم خوب کارشو انجام دادن. میدونی خیلی مهره باید بیفته سر جاش تا اتفاق بیفته و خیلی آدم میبینن که تو دل بیزنس ممکنه آدم درست پیدا نکنی، ممکنه یعنی ایده ها شاید درست بوده، خیلی از استراتژی ها درست بوده، اتفاقاتی که تو روزمره کمپانی افتاده خیلی درست اتفاق نیفتاده. آره دیگه اصلا دقیقاً ما مشکل اون استخدام غلط بود تو 2 سال اول و آدمایی که اون کیفیت که میگم منظورم این نیست، مثلا تجربه این که بتونن تو رو اسکیل بدن نداشتن و مثلا تو هیئت مدیره هم میومدن میگفتن که آقا مثلا راجع به چیزای کلان صحبت کنیم که آخرش گفتم با چه لانی دقیقاً آقا اصلا اینترنت هم قطع داداش. حالا مثلا اونایی که با عوامل برونزا رو من کاری ندارم، اصلا خودم هنوز بلد نیستم خوب استخدام بکنم و ما رشد کردیم و مثلا 6 تو 9 ماه مثلا تعداد مشتریمون رفت بالا، ولی این تیمه قابلیت این که مثلا پروداکت
لد به قول این یه دونه بتونه خلق ارزش جدی بکنه در 2 تا لاین که حالا دراپ شیپینگ هم بکنن نداشت، تجربهشون نداشت، اصلا خود منم نداشتم. میدونی بالاخره جنسشون فرق میکنه. و تو این 2 سال ما تعدادمون شد 40 نفر مثلا، خب 3 برابر رشد کردیم. ولی به روزی که من نگاه کردم دیدم ما رشد کردیم، ولی ببین ما از اینجا به بعد مشکل میخوریم. اینجا بود که رفتیم گفتیم خب خیلی خب حالا چیکار کنیم؟ خب این پولم بالاخره مصرف میشه دیگه، رشد کردیم ولی این اون تیمه نیست که بتونه بره بعدن بشه اون چیزی که ما از روز اول میخوایم. اینجا ما با فیروزه شروع کردیم. 2 سال گذشته بود که ما یه راند اینوستمنت دیگه بگیریم. میتونستیم باز مثلا لب به لب بودیم ولی میتونستیم نگیریم هم. ولی احساس کردم که باید بگیریم. رفتیم دوباره خلاصه تو اکوس دیدیم نسبت به 2 سال پیش خیلی اوضاع سخت‌تر شده. حالا خود فیروزه یه گروه مالی خیلی بزرگ و معروف و خلاصه خوشنامیه و از 4 سال بود ما رو داشت ترک می‌کرد. 2-3 بار من رفته بودم مثلا پیچ داده بودم، یه بار گفته بودم فلانه مثلا ریسک مالیاتی داره و میشناخت ما رو. ما اومدیم اینجا خیلی مهمی رو میخوام بگم، شاید به درد کسی بخوره. مهم که میگم یعنی این که به درد کسی بخوره. شروع کردیم مذاکره کردن. خیلی هم بازار یه ذره بازار ویسی و اینوستمنت هم یه ذره خوابیده بود دیگه. یعنی دیگه جوانه هم حتی دیگه اینوستمنتی نکرده و 2 سال گذشته دارم راجع به خرداد 2 سال پیش حرف میزنم. خرداد 1001 سال پیش. خرداد 1402 تقریبا 1 سال و 7-8 ماه پیش. من با فیروزه مذاکره کردم. گفتیم اوکی بریم دوباره یه ران بگیریم. یه جای دیگه هم رفتم مذاکره کردم، یه والیویشن گرفتم چون من کلا اعتقادم به شفافیته، چه با بورد چه با ملت چه با همه. ما رفتیم با یه ویسی مذاکره کردیم که دیگه حالا اسمش نمیبرم چون وقت باید بری تو جزئیات و حاشیه و اینها. اومد ما رو ارزش گذاری کرد 270 میلیارد تومان 2 سال پیش. زمستون بود دیگه چون صحبت‌های مقدماتیش اون موقع. رفتیم با فیروزه مذاکره کردیم، خلاصه سر تا در نرم ارزش گذاری رسید 125 میلیارد تومان، یعنی نصف. خلاصه اینجا بود من نشستیم که فکر کردیم ها چیکار کنیم. حالا از این ور یه تجربه مثبت داشتیم، حالا من که از خود مثلا از 1000 درصد تجربه مثبت داشتیم چون بردمون هیچ چالشی نداشت برخلاف استارتاپ‌ها. چرا؟ چون چه موقعی که نیما دامداری بود چه موقعی که آریان افشار شد ما اومدیم یه داشبوردی هم درست کردیم گذاشتیم در اختیار بورد. گفتیم آقا این اگزیکیتیو سامریش به قول این خلاصه مدیریتیش که تو ببین خواستی کل جزئیات هم تو این داشبورد میتونی ببینی. اصلا امروز من چند تا فروختم، پولش هزینه چی کردم، تو هر ریزانگی که دوست داری اینو نگاه کن. یعنی شفافیت رو بردیم بر حد سقف مثلا ماکسیموم. خب بردم اعتمادش جلب میشه، نگاه میکنه میفهمه، آخرش هم صورت مالی نگاه میکنه میبینه خب تو داری همون کاری که میکنی با من به اشتراک میذاری و شفافیت با برده تنشو میاره پایین. یعنی شاید باورت نشه ما 3 سال تقریبا الان 2 تا اینوستور داریم، تا حالا تنش جدی تو برد نداشتیم. و اینی که البته اونها هم آدم‌های فهمیده بودن و میشناختن این بیزنسو و این منطق ها رو یا حداقل از سمت ما همین بوده، اینم بی تاثیر نیست. خلاصه اینجا هم یه تصمیم گرفتیم که آقا بریم والیویشن 2 برابری برداریم یا بریم والیویشن نصف برداریم. رفتیم تو جلسه با این اینوستور دومیه، دیدیم اصلا آقا دی ان ای ما با اینا سازگار نیست. اصلا طرف هنوز نبه داره دیگه، خیلی هم که آدم بی تجربه اصلا این یه جوری دیگه فکر میکنه، دنبال منم و اینجور داستاناست. تا حرف من دومی کدوم بود دیگه بیسیه حاشیه ایجاد میکنه، حاشیه به درد نخور، اگر مفید بود میگفتم باش. خلاص دیگه همه میدون من آره حدسش خیلی سخته. بانکی هن دیگه، خلاصه معمولا دیگه که بیشترشون این شکلی هن، یعنی اون ال پی هاشون بانکی هن، اون پارتنرایی که میارن پول میزن. گفتیم آقا نخواستیم اگه ما نتونیم با این 15 میلیارد ما فیروزه گرفتیم، گفت 12% دادیم بهشون. گفتیم آقا ما اگه بخوایم این کاریو که بکنیم با 15 میلیارد به جای از اونها بعد 30 میلیارد میگرفتیم مثلا 12%. بعد من نشستم فکر کردم با رضا مفزن، گفتم رضا ما ارزه داشته باشیم این کاری که می‌خوایم بکنیم و با این 15 تومن هم میتونیم بکنیم، ولی اینا دیگه شراکت تا ابد، این ابد و دهر بعد. من نمیگم حالا ما خوب بودیم اونا بد بودن ها، دی ان ای ما با هم نمیخوند، اصلا نگرش ما با هم فرق داشت. بنابراین فیروزه رو با نصف قیمت خلاصه دادیم به فیروزه و باز الان که نگاه میکنم به نظرم خیلی تصمیم مهمی.
بعدش هم ببین یه چیزی هم حواست باشه، اتفاقا والویشن بالا بگیری بعداً به ضرر تموم میشه. یعنی اینکه بعد والویشن پایین میگیری، چون بعدها اگر نتونی اونجوری برآمدتو درست اجرا بکنی داون راوند میشی و خیلی بدتره. و اصلا کلا والویشن ها اون موقع توی ایران یه مقداری داشتن چاقش هم میکردن، به خاطر اینکه حالا فکر میکردی کشور این وضعش رو به بالاست و مارکت خیلی پتانسیل داره، یعنی یه جوری به نفعت هم شد. ببین آره، حالا عدد واقعیتش اینه که چیز نبود، یعنی با میخوند همونه میشد ما بفروشیم 270 میلیارد، یعنی چاق نبود خلاصه ارزش گذاریه، میدونی، چون بالاخره آیندهش معلوم بود دیگه. درست اصلا شاید مانیتایز نشده بود، نمیشد ازش همونجا پول در آورد، ولی میتونستی با یه منطقی بگی که یه سال دیگه من مثلا درآمدمو 2 برابر میکنم، میپذیرفت یه کسی که با تجربه بود. و به نظرم خیلی بازم میگم به نظرم مثلا یکی از تصمیمات اینه که مثلا خیلی اگر آپشنشو داشته باشی و این شانسو داشته باشی که بتونی مقایسه بکنی و انتخاب بکنی، اون انتخاب اینوستور شاید به نظر من از ارزش گذاری مهمتره. اون پولو بالاخره اول آخر اگه تو موفق بشی از یه جایی یه وامی میگیری، یه مشتری خوبی، یه ترکشن، یه جایی نجاتت میده. ولی اون شریکی که باید مچ نیست، حالا با عبارت دقیق‌تر به نظرم گرفتارت میکنه. و خلاصه ما اینوستمنت فیروزه رو گرفتیم، بعد دوباره گفتیم خب چیکار کنیم، حالا این پول نه انقدر زیاده که ما بریم تهران رو بیلبورد میکنیم، بودید بیاین با ما سایت بسازین و اینها. گفتیم و هر اشتباهی کردیم توی استخدام که کیفیت لازم واسه اسکیل رو نداره رو ما با این پول این کارو میکنیم. منم رفتم جلوی بورد بهش گفتم ببین آقای بورد، با این کیفیت تیم 40 نفری که ما الان داریم ما نمیتونیم این کارو بکنیم. اون چیزی که شما میخواید مثلا به عنوان وی سی، چون اونا تازه وی سی مالی هن، یعنی باید کپیتال گین کنن دیگه، باید پولشون رو بردارن سریع، یعنی باید پولشون رو ببرن چند برابر بکنن بردارن، مثلا ماموریتشون اینه دیگه. خلاصه مثلا یه وی سی مثل فیروزه مثلا، و ما بذاریم که ما بیایم بریم کیفیت رو تغییر بدیم. و اینجا هم باز به نظرم از اون تصمیماست که ممکنه جهتی شاید هم اشتباه باشه، یعنی سال دیگه مثلا ما فیل بشیم یا هیچی نشیم، بعدم بگیم آ کاش موقع ما میرفتیم مثلا مشتری بیشتر میگرفتیم، بازار مثلا اقیانوس مثلا چه میدونم آبیتری بود یا مثلا رقیب کمتر بود. ولی اینجا ما تصمیم گرفتیم که بشیم کیفیت رو تغییر بدیم. کیفیت آدما که میگم از منظر دانش، تجربه است، فرهنگی که ساخته میشه، چون یه تعادلی توی شرکت 40 50 نفره شکل میگیره. و بعد شروع کردیم این پولو خرج این کردیم، یعنی ما بودجه مارکتینگ اون رو دست نزدیم با اینکه در واقع سرمایه جذب کرده بودیم و اومدیم شروع کردیم آدمایی مثلا از شرکت‌های بزرگتر آوردیم و این آدما تعادل تغییر میدن. من یکی از رفقامو آوردم که مثلا درجه علمی بالا داشت، آدم از شرکت‌های مثلا بزرگ اکوسیستم آوردیم و دونه دونه اینا که وارد میشن تعادل تغییر میدن. حالا بسته به سرعتش یه مقداری یا زیاد تغییر میدن، دیر به جنبی، اینا هم ممکنه شبیه تعادل قبلی بشن ها. نه اینکه اون تعادل قبلی بده، ولی با اون تعادل قبلی نمیشد اسکیل کرد. و ما تمام این مدت صرف این شدیم که یک کیفیت رو ببریم بالا. وقتی میگم کیفیت تیم منظورم همه چیزه، یعنی فرهنگی که از آدما ساخته میشه. چون تک کمپانی که چیزی که به جز آدماش نیست که، مثلا خط تولید نیست که بگی خط تولید بستنی من از چه میدونم فلان برند دانمارکی، الان اسمش یادم نمیاد، که تو بازار تتراپک، نه تتراپک، از اون ور شیر میریزی، حالا رفته بودم دیدم از این ورش فکر کنم دانمارکی اگه اشتباه نکنم، حالا خلاصه از اون ور شیر میریزی توش، از این ورش هم بستنی میاد بیرون، 200,000 تا بستنی در ساعت تولید میکنه. خب اصلا مهم نیست که تو چی فکر میکنی، اگه تیم مارکتینگت خوب کار کنه همه چی میزونه، میدونی، چون تکنولوژی رفتی خریدی آوردی. ولی اینجا به جز آدما تو چیزی نداری، یه سری تیر تخته است که داری این پشت سر میبینی و لپتاپ، دیگه چیزی وجود نداره. و اومدیم سعی کردیم که این کارو بکنیم و بریم دنبال خلق ارزش تو محصول به جای اینکه رو مارکتینگ در واقع تمرکز کنیم. و بعد رفتیم اون محصولی ایجاد کردیم که حالا بعد از 3 سال از اون موقع کمک میکرد که این فروشگاه بفروشن، که رفتیم پنل بازاریابی زدیم واسه فروشگاهمون، که حالا یه سریش مثلا چیزایی که حالا تو به قول تو اپ استور شاپیفای هست ما اومدیم ساختیمش دیگه، چون نبود اون موضوعه و به دلایلی به نظر ما درست این بود که خودت بزنی. مثلا مارکتینگ اتوماسیون های ساده زدیم. مارکتینگ اتوماسیون هم این چیزاست که حتما تو این فروشگاه
حالا برای مخاطبا میگم مثلا دیدین دیگه، مثلا اسنپ بود براتون میزنه آقا دلتنگ شماییم نمیدونم بیاین خرید بکنین انقدر کد تخفیف برای شما. اینو اومدیم خیلی ساده جوری که اون پرسونای ما بدونه دادیمش به فروشگاه که فروشش بره بالا. حالا رفتیم سراغ حل مسئله فروش که این کمک بکنه به اینکه هم ما یک ولیو پروپوزیشن و ارزش پیشنهادی متفاوتی ایجاد بکنیم، همین که طرف بتونه بفروشه، چون اگه نتونه بفروشه که با تو تمدید نمیکنه. حالا الان آره برای مدل درآمدیش مثلا وابسته به سفارش مشتری، یعنی اگه فروشگاه پر فروشه خب اونجا پی از یوگوه، یعنی اندازه مصرف ازش خرج می‌کنی. بنابراین شما هم احتمالاً قانون 80-20 که در همه جور و همه جا صادقه و حتی تو شاپیفای هم میدونم صادقه، احتمالاً برای شما هم صادقه دیگه، یعنی احتمالاً 80% درآمد شما توسط 20% مشتریاتون اتفاق میفته. یعنی شما احتمالاً یه 7-8-10-15-20 تا حالا شاید هم بیشتر فروشگاه گنده دارین که داره پول آب و برق شما رو اون میده. ببین آره اگر که مدلت بر اساس همون مدلی مونده بود اینطوری نبود، چون چه فروشگاهی که داشت خیلی گنده بود همونقدر تقریبا پول میداد، حالا تقریبا دیگه چون پلن‌های مختلف داری که اونی که نمیفروشه. ولی وقتی تو وصلش میکنی به این مدل درآمدی که وصل در واقع یه جوری به فروش و فروشگاه‌ها، خب منطقیه اون هزینه‌هاش هم بیشتره. همین هزینه ارسال اس ام اس سفارشش که آقا سفارش داره رسید یه موقع ببینی از سابسکریپشن بیشتره. یعنی میخوام منطقشو بگم، منطق داره که وصل کنی که ما تونستیم وصلش بکنیم به این روش. حالا یکی ممکن بود بره کارمزد بگیره یا هر روشی که حالا اینکه غلطی یا درسته که خب بعداً معلوم میشه. و به نظرم این کارو کردیم و شروع کردیم اکوسیستم ساختن. یعنی گفتیم اوکی ما یه اکوسیستمی میسازیم که یکی خاص آنلاین بفروشه بتونه بیاد اینجا با هیچی درگیر نشه و در سادگی بتونه این کار کنه. یعنی تو سند استراتژی هم که نوشتیم گفتیم آقا باید ساده باشه، چون نمیتونه کار بکنه، نمیتونه با مارکتینگ اتوماسیون که جرنی بیلدر داره که کار بکنه و دکمه رو بزنه این سبد خریده بره. برای ما که میخوایم ای کامرس پلتفرمی بشیم که همون فکره باز اینجا مهمه دیگه. آیا تو میخواد 20,000 تا مرچنت بدی در ایران میگم دیگه، به 30,000 تا بدی، یا نه میخوای یه بی تو بی باشی که میخوای مثلا به 50 تا مشتری بدی؟ در واقع بی تو بیه که این بی انقدر کوچیکه که به بی تو سی میرسه. یعنی تو مارکتینگ یه ذره بی تو سی ولی باز اون خصوصیت بی تو بی داری. باز مردم از هم میپرسن تو با چی ساختی، از همکارش میپرسه تو با چی ساختی. اونم یه بیزنس دیگه. مثلا یه سریشون هم درآمدشون از ما خیلی بزرگتره مثلا واقعا از اینایی که میفروشن. چه میدونم کیف میفروشه مثلا، میبینی عددا جالبه واقعا آموزنده است. آره خیلی جالبه. حالا سوالی که خیلی تو ذهنم درگیر کرده اینه که الان استراتژی خروجت چیه؟ اگزیت پلان دارین؟ یعنی آیا به بورس فکر میکنین؟ آیا خریداری شدن توسط کمپانی بزرگتر دارین فکر میکنین؟ آیا صحبتایی داره الان میشه؟ اصلا بهش فکر داری میکنین؟ آره حتما که فکر بهش میکنیم. ببین الان که خب تپسی رفته در بورس، خب بالاخره این باز شده. حالا حتما میدونی که دیوار و دیجیکالا هم فکر کنم دیگه کاراشون، دیوار رو نمیدونم ولی فکر کنم بقیه هم دارن کارشون انجام میدن. حالا سایز ما یه ذره زوده، مثلا یه 2 سالی فکر کنم فاصله داره، ولی حالا یه کاری مثلا تو بازارهای مثلا فرابورس نوآفرین و اینا هم آوردن. ولی خب تو باید مقدماتش رو واقعا تو ذهنت از 2 سال باشه. یه استراتژی خروج خب میتونه بورس باشه. به هر صورت الان اکوسیستم ایران، حالا یه چیزی که میخواستم بگم خوب شد پرسیدی اینم بگم، اینو دنبالش بودم که بگم، حالا خوب شد اینو پرسیدی. ببین یه واقعیتی وجود داره، چون دیدم تو پادکست های دیگه هم بحث شده. بحث اینه که آقا مثلا سویل تو چون ریحون فیل شده رفتی از ایران، بعد میگی آقا من به خاطر شرایط اونجا بوده، ما تونستیم شد تو نتونستی نشد، داری این سیاه‌نمایی میکنی نمیدونم فلان میکنی. یه نظری روی این قضیه دارم که مربوط به این استراتژی خروجم. ببین من فکرم اینه، یعنی اینطوری فکر میکنم که به عنوان یک کسی که الان در ایران داره بالاخره این استارتاپ رو راه میکنه در همین سایز و به استراتژی خروجش الان باید پاسخ بده، که واقعیتش اینه که اونی که میگه من کردم شد، واقعیتش این حرفش درست نیست. تو یه دونه بودی 5 تا دونه بودی. ببین درسته که استارتاپ در دنیا چون عدم قطعیت زیاده 85% فیل میشن، ولی به این دلیل فیل میشه که مارکت فیت نیست ایدهش، به این دلیل فیل میشه که بلد نیست، به این دلیل فیل میشه که فیل میشه که نمیدونم دسترسیش به سرمایه زیاد نیست، ولی به این دلیل
فعلا نمیشه که دسترسی به سرمایه مثلا وجود نداره بره پیچ کنه. میدونی یعنی تو اگه بخوای الان 200 تا پیچ بکنی، خب 200 تا پیچ میکنی، بعداً بهش میگن آقا اصلا تو نمیتونی، بیا برو به کارت، فیل میشی یا اگه ترکشن نداری، رشد نکردی. ولی الان در علل خصوص در این 1-2 سال اخیر اصلا اینجوری نیست. ببین این اتفاقات خوبی که افتاده، مثلا گروه صنعتی گلرنگ افتاده اومده توی اینجا که مثلا اکوایر میکنه که شاید مثلا چه میدونم یه استراتژی خروج برای الوپیک بوده، من راجع اون مسیر حرف نمیزنم. من دارم راجع اون مسیر حرف میزنم که یک کوفاندر میاد میره اکسلراتور، میره وی سی، بعد میره اینو بزرگ میشه، حالا یا خریداری میشه و تملیک میشه یا اینکه آی پی او میکنه خودش رو میره بیرون. ولی که متاسفانه حالا هیچ کدوم از این خروجا هم خروجای به اون معنی سیلیکون ولی که وای یعنی جنبه فرار داشت، یه سافت لندینگ بود که آقا اینو درشو بستیم دادیم رفت، خدا رو شکر. آره و تو نمیتونی بیای بگی که وقتی تو میای میشینی میگی آقا نه شما امیدو میکشین، نمیتونی امیدو بپیچی در زر ورق رویا و آرزو بدی. اوکی تو یه موقعی که اولا شرایط فرق داشته با الان، حالا من نمیگم شرایط ایدئال بوده ولی فرق داشته، رفتی یه جکپات زدی، یه شانسی آوردی، یا یه دوره یه چه میدونم رو دلار 4 تومانی گرفتی که الان مثل اینه که مثلا دیدم توی نسل زد، حالا میدونم مخاطباتن میگن آقا طرف مثلا میگه من کارمند بودم با دلار 1000 تومانی رفته خونه‌شو خریده، الان انتظار داره که مثلا نسل زد بره با دلار 93000 تومانی بگی پس چطوری من مثلا کارمند بودم تونستم، پس تو هم بتون. این همونقدر این ملموس، برای اینکه ملموس بشه میگم، خیلی عامیانه‌ش رو میگم. و تو اینطوری نیست که الان بریم وی سی آر نگاه کنیم، ببین مثلا همین وی سی آر که به ما آفر دادن، ببین چند تا سرمایه گذاری کردن توی این مدل استارتاپی که کوفاندر بیاد ها. وگرنه گروه صنعتی گلرنگ اومده دمش هم گرم، یک گروه انتخاب داره میاد دمش هم گرم، میان اکوسیستم جون میگیره. ولی این مدل با اون مدلی که تو میری کوفاندر فارغ التحصیل میشه، نمیدونم میره تو شتاب دهنده، میره تو انجل نتورک، مثلا انجل نتورک نداریم ما، کدوم کجا بره پیدا بکنه؟ الان یکی از این دوستان نزدیک من تو صنعت ساختمونه خیلی دوست داره بیاد وارد این قضیه بشه، اصلا مکانیزمی نداره که بیاد. بعد تو میگی که چون من شدم، مثلا مثال میزنم بالا اسما رو فرضی بگیر، چون من شدم علی بابا، چون من شدم دیجیکالا، پس تو هم میتونی. آقا تو فرق هست بین احتمال 15% با احتمال 0.1% و تو نمیتونی بگی. حالا منظور من نیست که ناامید چید از ایران برید، من که اینجا نشستم الان، خب حداقل امروز من حرفم اینه اگه داری انتخاب میکنی که به دلیل میهن پرستی، به دلیل خانواده، به دلیل هر چیزی بمونی در ایران، که دمت گرم، میهن پرستی، با سختی ها میجنگی، جون سختی، شرایطو ببین، حالا بیا استارتاپ بزن. آره اگه کسی بزن برو کارتم بکن. ولی اونی که میاد میگه آقا من استارتاپ بزنم در ایران به خاطر اینکه ایران راحت تره یا مثلا برم خارج، این سوالش، تو نمیتونی بگی من چون من کردم شد پس تو هم میتونی بشی اون یه دونه ستاره. تو وقتی یه حرف میزنی باید این عامیت داشته باشه. یعنی واسه مثال بزنم، واسه 70% این بچه‌ای که دارن اینو گوش میدن اگه رفتن بتونن برن پیچ کنن، یه کسی باشه گوش بده و ارادهشو داشته باشه که اینوست بکنه. آره بعد مثلا تو داستانای موفق کمپانی بزرگو میخونی، مثل کنوا هست که الان ترکونده، یه دیزاین توله که دیگه کسی تو فتوشاپ و فیگما اینا نمیرن، مارکتینگ تیم‌ها میرن و اینا. دختره توی مصاحبهش میگفتش که من بیشتر از، بذار عددشو درست بگم که چرت نگم، یه دقیقه واسه. آره ببین مثلا داره فاوندر کنوا خانم پرکینز گفته من 100 بار ریجکت شدم تا اولین اینوستورمو پیدا کردم. میدونی 100 بار، یعنی تو 100 تا اینوستور بوده که بری بهش بگی که من 101 بهت داده، میدونی 100 تا بوده، این 100 تاش تونست رفته. ببین الان واقعیتش اینه، اصلا اون همین میخوام بگم، دقیق همین میخوام بگم که تو اینو باید بگی. حالا اوکی موندی، واقعیت رو ببین، آماده باش، دمت هم گرم، بیا بجنگ، ممکنم هست بشه. ولی نمیتونی بیای بگی امید یه موضوع شخصیه، منم صبح به صبح بیدار میشم با امید میام دیگه، اینجوری که بدون امید که نمیام سر کار. ولی تو نمیتونی امیدو به عنوان تحلیل غالب کنی به مردم، چون اون باعث میشه که یه 10 سال از عمر هزاران تا جوون اشتباهی بره یه جایی. آره فاز همدردیت باید بیشتر باشه تا فاز لاتیت، اونم تو شرایط ایران. میدونی که مثلا بگی من کردم شد، تو نکردی نشد، میدونی. ببینم
حالا سعید به خاطر اینکه یکم سازی تو بیاد دستمون، میتونی مثلا بهمون یه سری آمار بدی، مثلا بگی که چند تا فروشگاه توش داره ساخته میشه، تو روز چند تا ساخته میشه، تو ماه چند تا ساخته میشه، وضعیت کمپانی از نظر مالی چطوره؟ ببین آره یه سری آمار رو میتونم بدم برای اینکه ببین ما تقریبا گفتم اون لابلای حرفا من 5000 تا فروشگاه فعال داریم. وقتی میگم فروشگاه فعال یعنی فروشگاهی که سابسکریپشن داره کار میکنه و اینها. اگر نه مثلا چه میدونم ترایال مثلا بذاری مدل فری بذاری اون موقع مثلا چه میدونم 100000 تا اونطوری داریم. ولی یه عددی شاپیفای باز من حالا این عددا رو میگم مثلا حالا برین فکت چکینگش بکنین، صحت سنجیش بکنین، ولی مثلا 60 بالای 50% مطمئنم، حتی عدد گنده تره 70-80%شون هر ماه دارن پول سابسکریپشن رو میدن ولی یه دونه فروش هم ندارن. یعنی بیشتر درآمد شاپیفای از اون مغازه‌هایی که پول سابسکریپشنش رو داره میده ولی خودش فروش نداره. آره 29%ش اصلا از شاپیفای پلاسش داره میگیره که اون انترپرایزان. در مورد ما هم آره این که میگم تعداد فروشگاه اینکتیو خیلی غیر فعال خیلی زیاده و حدودا ما تقریبا 5 میلیون اوردر الان تو ماه داریم پردازش میکنیم در مورد. فکر کنم این عدده برای کسی که میگه من میخوام ای کامرس پلتفرم شم، حالا برای که یه مقیاسی مثلا داشته باشید، اگه اشتباه نکنم عددم دقیق نیست نمیدونم، ولی مثلا فکر کنم مثلا دیجیکالا الان 2.5 میلیون اوردر تو ماه تو این رنج هست. اینم بر اساس چیزایی که پابلیک دادن میگن، اطلاعات مثلا درونی ندارم، خیلی پرت بود، حالا شاید چیز ما 5 میلیون تا 500,000 سفارش در ماه داریم. اینا بیشترشون فروشگاه ما مثلا پوشاکن، اکسسوریای زینتی ان، کالای اکسسوریای دیجیتال مثل قاب و اینا، نمیدونم عرضم به حضورت که خود کالای دیجیتالن و به این شکل. فقط من اینم تکمیل بکنم که آره ما اومدیم اون ابزاره رو دادیم، جدیداً هم یه اپی زدیم که اسمش زیشاپه و zshop.app که تمام این فروشگاه رو اگریگیت کرده ولی سفارش اونجا اتفاق نمیفته. یعنی اینو کلیک میکنی روش و میره در وبسایت فروشگاه در واقع اینو مثل shop.app دیگه. آره مثل shop.app شاپیفای، ولی تمرکزش روی این چیزاست، امکانات پرداخت قسطی مثلا اسنپ پی و دیجی پی و اینا که آخه شاپیفای هم از همین در رفت. شاپیفای هم یعنی shop.app اول اومد اون تجربه و اکسپریانس چک اوت تو اول گرفت. میدونی که تو اگه توی شاپیفای خرید کردی بری توی شاپیفای دیگه خرید بکنی هم دیگه دوباره نمیخواد اطلاعات کارت تو هم اینا رو درست کنی. بعد رفت با کمپانی هم پارتنر اپ کرد فکر کنم. حالا الان یه جای دیگه من خیلی جا خرید میکنم، فکر کنم اون استرایپه که با لینک، یعنی من خیلی جا خرید میکنم کریدیت کارتم آن فایله و من اولین بارم دارم از اون سایت خرید میکنم چون همه دارن از این ترد پارتی استفاده میکنن. ولی شاپ هم عملا شاپ تمام، حالا لزوما فکر نکنم تمام شاپیفای استورا، ولی تمام اونایی که دارن از پیمنت شاپیفای استفاده میکنن، از اون گیتوی شاپیفای دارن استفاده میکنن، اومده اگریگیتورش رو درست کرده. آره این البته میگم آره خب شاپیفای رفته اون سرویس رو گذاشته تو سایت‌های دیگه که داری بهش اشاره می‌کنی. این تمرکزش رو این در واقع پارتنرهای استراتژیک ما که مثلا دیجی پی، اسنپ پی، نمیدونم زرین پلاس، تارا، تمام اینا که خب الان نقشه در واقع این اکوسیستم و اینها هم خیلی تغییر دادن، چون هم خودشون ترافیک میدن به فروشگاه‌ها و باید بدن برای اینکه موفق شن، و همین که خب الان تو این شرایط خب حالا BNPL دیگه، الان بای ناو پی لیتر 4 قسطه میری پرداخت میکنی و اینها، تمرکزش اینه که اون مخاطب نهایی، اون کاربر نهایی بره حالا فروشگاهی پیدا بکنه که مثلا اسنپ پی داره یا دیجی پی داره یا کش بک داره یا مثلا بالاخره بتونه خرید مقرون به صرفه‌ای بکنه دیگه، که اینم بازم واسه حل مسئله فروشگاه هم هست. یعنی این اکوسیستم بتونه با هم دیگه کار بکنه و خلاصه اگه کسی خواست بیاد آنلاین بفروشه، سازته واسش یه راهکاری باشه که به سادگی بتونه بفروشه. سعید خودت ترجیح چیه با توجه به اینکه سازی تو این موفقیت رو پیدا کرده ولی کلی راه اکسپنشن الان جلوشه و مسیرش هم به قول خودت تا حد خیلی زیادی مشخصه با دیدن اینکه کمپانی موفق بزرگ دنیا تو گلوبال مارکت و تو مارکت جهانی چیکار دارن میکنن، ترجیح خودت چیه؟ دوست داری همچنان ادامهش بدی و بزرگش کنی؟ دوست داری اکوایر بشی؟ دوست داری ببریش تو بورس؟ دوست داری تمامش کنی بری به پروژه دیگه؟ ببین خودم که نه، واقعیتش اینه که فکر میکنم که حالا نه لزوما ساز تو، ولی این صنعت میتونه یکیش
واقعا بره یعنی 3 سال دیگه یه چند میلیون اوردر رو پردازش بکنه در حالا ایران و بتونه سهم بازاری تو ای کامرس داشته باشه. خودم دوست دارم که سازیتا رو بزرگش بکنم و فکر میکنم که مثلا بورس رفتن بهتره. ولی خب حالا هیچ وقت که توی نمیتونی بگی مثلا من نمیخوام مثلا اکوایر بشم یا مثلا یکی بیاد منو بخره. خب طبیعتا بررسی میکنی به لحظه اون شرایط، تمام اون ذینفعا که حالا بقیه سهام دارن، کوفاندرته و همه یه تصمیم میگیرن. ولی خود من فکر میکنم قابلیت این که اسکیل پیدا بکنه رو داره. حالا ما نباشیم، شاید یکی از این رقیبا باشه، ولی این اکوسیستمی که من بهش میگم آقا ای کامرس غیر متمرکزی که طرف با برند خودش رو وبسایت خودش میتونه بفروشه، تو ایران میگیره و اون موقع میگرفت و دلیل تاریخی هم داره. حالا شاید تو شکلی نمیگفتم، حالا همون موقع که خواستم اینو بزنم اینو بگم جالبه. با سال 96 علی جعفری میگفت آقا مگه چند تا وبسایت میخوام بزنن. من یه حرفی داشتم، یه ایده‌ای داشتم، میگفتم ببین از لحاظ تاریخی ایران از زمان هخامنشیان و ساسانیان علل خصوص این بازارهای سنتی که فقط تو خاورمیانه تو میبینی، راست بازار و حالا بازار تهران، بازار اصفهان، بازار تبریز، تو صفویان هم خب خیلی اینا دیگه شکل امروزی رو گرفتن. نمیبینی تو خاورمیانه است مثلا میری راست بازاره مثلا میبینی که صنف همینطوری مثلا راسته طلا فروشه یا 200 تا مثلا تو یه راسته است، هم دارن یه کالای تقریبا یکسانی میفروشن، میدونی؟ یا بازار بلور فروشا همه کنار همن. این پدیده رو مثلا تو آمریکا خیلی نمیبینی، تو کانادا یا تو اروپا کم میبینی همچین چیزی و ما 2,200,000 تا صنف داریم. بنابراین از لحاظ تاریخی و جامعه شناختی مردم ایران دوست دارند که واحدهای یا بنگاه‌های اقتصادی کوچیکی داشته باشن و اینو که 3000 سال تاریخ داره ساپورت میکنه. حالا اگه بتونن آنلاینشن پس تمایلش هم دارن که تو اینستاگرام نشون دادن که تمایلشو دارن. حالا اگه تو خودت کاملا توان ویسی شدن داری به خاطر اینکه با توجه به اینکه این شاپ ها رو داری، این کاری که شاپیفای هم کرده دیگه، خودش آرم ویسی داره، میاد میگه که آقا مثلا الان به قول تو اپلیکیشن مارکتینگ من الان اینتگریشن خیلی برام مهمه، یه کمپانی اصلا سرمایه‌گذاری میکنم بیاد بر بستر سازی تو این اپلیکیشن رو بنویسه. یا مثلا یه سوالی که می‌خواستم ازت بپرسم این که مثلا الان بحث دلیوری و پیکا چجوری انجام میشه؟ چون مثلا یه اتفاقی که من تو کانادا میبینم این استورای مغازه‌ها میکنن، تو چند تا حالت داری، یا دونه دونه بری ای پی آی مثلا یو پی اس و فدکس و اینا رو جدا جدا وصل کنی و بعد یه سری بیزنس‌های گنده‌تر اومدن که اگریگیتور اینا، یعنی تو به ای پی آی اونا وصل میشی، اون دیگه حالا برات میره انتخاب میکنه با کدوم پیک برم. یعنی به جایی که تو بری مثلا با الو پیک وصلی، با چند تا ساز مثلا چه میدونم با اسنپ باکس وصلی و اینا، یک کمپانی اومده اگریگیت میکنه و همه اینا رو اون داره انجام میده. الان مثلا یه سوالی هم که داشتم اینه که مثلا تو بیزنس رو الان انجام میدی، خب به قول تو نرم افزار حسابداریش میاد، نرم افزار این که اصلا این لیبلا پرینت شه، لیبلا رو بتونی وصل کنی، بهت کیو آر کد بده بتونی اسکن کنی، اپلیکیشن انبارداری توشه، خیلی دورش اکوسیستم وجود داره خودش، میدونی؟ و خودش این پتانسیل خیلی بالایی که اصلا یه وی سی سازید و وی سی بزنی اصلا. ببین خیلی خب چون این صنعت رو خیلی روش سواری خیلی داری درست میگی دیگه کاملا. ببین آره کاملا، چون یه زنجیره ارزشیه که سرش یه سری ترافیک درست میکنن، مثلا تو رو مثلا دیوار فروشگاه ها نمیدونم ایمالز ایکس ایگرگ، بعد تو میای اونجا ای کامرس پلتفرمی، بعد دورش پیمنته که مثلا ما تو موضوع پرداخت رفتیم آقا با 22 تا سرویس پرووایدری که تو مارکت دارن کار میکنن دونه دونه اینتگریت کردیم. خب بعدش میاد تو حوزه لوجستیک. تو حوزه لوجستیک دقیقاً همین اتفاق تو ایران هم داره میفته. مثلا الان ما با اسنپ باکس پارتنریم، با نمیدونم فوروارد پارتنریم، یعنی اینتگریشن هم داریم، رونیو شیر هم داریم. خب و یا بعد با اون مارکت اون اگریگیتورها هم اتفاقا اومدن، مثلا الان پستکس هست که اومده همه رو جمع کرده، خودش ناوگان نداره، همه رو جمع میکنه، یا میده به پست یا میده به اسنپ باکس یا میده مثلا به چه میدونم تپسی دلیوری که تازه اومده و اینها. و ما سیاستمون کلا این بوده که اوکی مثلا اون مارکت پنل بازاریابیه رو که کسی توی نداشته تو ایران رفتیم ساختیم، اون پشتشو حالا نگم فوربای و اینا که الان دوباره اون دعوا رو نیفته، البته من خیلی فارسی رو تا حتی الامکان پاس میدارم چون به نظرم واقعا مهمه، ولی اون پشت رفتیم مثلا لوجستیکی ها رو هم با اونایی که مارکت پلیسن بستی مارکت پلیس در واقع
دلیوری هم یه سریشون هم مستقیم. اینجا اونا رو رفتیم دیگه پارتنر شدیم، دیگه ورود نکردیم. مثلا ما تو پرداختیاری مجوز داشتیم ولی هیچ وقت ورود نکردیم. مثلا توی دلیوری که اصلا خب توانی میخواد، خب خودشون اپریشنش اصلا بیزنس بسیار بزرگی، ولی الان پارتنر داریم میکنیم. یا تو حسابداری دیگه ای پی آی هامون امسال ما باز کردیم. یعنی حالا بچه‌ای که حالا فنی نباشن، یعنی که اگه مثلا فرض کن فلان حسابداری مثلا چه میدونم سپیدا رو همکاران سیستم رو وصل کردیم، ولی اگه فلان حسابداری خواست میتونه خودش هم دیولپ بکنه به ای پی آی ما وصل بشه که حسابداری اونم ساپورت بشه. اونجاها دیگه ورود نکردیم دیگه، همون که یا میسازی یا میری خلاصه شریک تجاری میشی یا اینکه خلاصه میخری دیگه. حالا ما الان از لحاظ مالی در حدی نیستیم که بخوایم بریم کسی رو بخریم، ولی خب خیلیش رفتیم پارتنر شدیم و اینا. ولی احتمالاً 2 سال دیگه آره حرفت کاملا درسته، تو میتونی ورود کنی به هر کدوم از این نقاط این زنجیره ارزشه که با هم دیگه همش لازمه که یکی بفروشه. یعنی اون ترافیکر رو میخواد، وبسایتر رو به عنوان نقطه فروش میخواد، پرداختر رو میخواد، لوجستیکر رو میخواد، بک آفیس حسابداری مالیش هم میخواد. حالا دیگه اونی که واسه 200 اوردر تو ماه به بالا داره دیگه، حالا اونی که 5 تا دونه 10 تا دونه داره اونم داره، اکسل داره مثلا، حالا آره میفهم حسابداری نداره. سعید دمت گرم. تو به عنوان کسی خود داشتی اول داستان تو تعریف می‌کردی، میگفتی اصلا نمیدونستیم استارتاپ چیه به معنای اکوسیستمش، و بعد از چند سال با باران کردن سازیتوت اینقدر پخته شدی، واقعا جای باریکالله داره. دمت گرم. و من فکر میکنم که من میتونم با تو 1-2 ساعت دیگه ادامه بدم صحبت بکنم. اگه نکته چیز دیگه ای داری که در رابطه با ایده‌ای که می‌خواستی بگی، گفتی قبلا 4 تا موضوع بهش فکر کردی که می‌خوای راجعش صحبت بکنی، چیز دیگه هست که بخوای راجعش صحبت بکنی؟ مرسی ازت، اون که لطف داری، من که هستم در خدمتت، خیلی منم خیلی لذت میبرم. ادامه بدین، خسته نمیشم. این بیزینس ها رو توش هیچ وقت خسته نمیشم، به جز چیزایی که با بیرون در تعامله. اونایی که با خود کسب و کاراست و حرف زدن راجع به این اکوسیستمش واقعا جالبه برام، و به این دلیلم اصلا اومدم توش و تونستم هم دووم بیارم. چون ببین میخ مثلا به من میپرسن آقا چه جوری مثلا بعضی وقتا اینقدر مثلا این فشار رو تحمل میکنی و فلان اینا. حالا یه مثلا میگم که ببین دو تا چیز بیشتر نداره. یه بخشش اینه که این بعد عاشق این قضیه باشی، یعنی اگه میای تو ایران استارتاپ بزنی که پولدار شی که اشتباه داری میکنی. ممکنه متعاقبش پولدار شی ها، ولی اگه به این خاطر داری میای اصلا دووم نمیاری. یکیش هم اینه که خب مثلا چجوری دیگه بعد خب من خیلی ورزش میکنم، مثلا یه استرسال وقت خالی کنی دیگه، هر شب ساعت 8 خلاصه میرم ورزشش سنگین میکنم که چیزه که خلاصه خالی شه و تو انرژی داشته باشی که فکر کنی، تصمیم درست بگیری و اینا بگیری دیگه. در این حد فشارش بالاست که مثلا قبلا تنیس بازی میکردم، دیدم واسه خلاصه استارتاپ تو ایران خیلی سوسولیه، الان میرم کیک بوکسینگ، یعنی جواب نمیده خلاصه. خیلی باید یه جوری هم خالی کنی که خیلی خالی شی خلاصه. آره میفهمم. به هر حال کلی دمت گرم سعید، خیلی خیلی حال داد. خدا رو شکر نذاشتی من حرف بزنم و دیگه کمتر به من تیکش رو میندازن که سول میپره وسط حرف مهمان. و باز دوباره پیش ما بیا، چون من یه بحثای دیگه و یه زاویه دیگه رو میخوام کاور بکنم، ولی میدونم هم تو کار داری هم من یه نیم ساعت دیگه جلسه دارم، فقط 20 دقیقه راهی باید خودم برسونم بهش. ولی دمت گرم پسر، بسی لذت بردیم، خیلی حال داد. منم خیلی لذت بردم واقعا از حرف زدن با دم تو گرم. مرسی از وقتی که به من دادی و امیدوارم که زود ببینمت خلاصه حضوری و از نزدیک ان شاءالله. نمیای اینوری بیرون نمیزنی از ایران به زودی؟ سفری مفری جایی؟ چرا حتما عید که فکر کنم میزنم بیرون از ایران و حال نمیدونم تو این یه ماهی که هستی چقدر ادامه پیدا میکنه تو دبی و اینها، ولی خب دیگه چیزی هم نمونده و معمولا نسبت خیلی شلوغیه، ولی احتمالاً که میبینیم همو به زودی. عالی، دمت گرم پسر، مشتی هستی. قربونت دارم، مشتی هستی و پرطرفدار به قول خودت. آها یه چیزی رو بگم، این رضا محمودی کوفاندر من گفتش که اگه گفت مشتی هستی حتما بگو کاپیتان کشتی هستی، چون تا حالا هیچ کی بهش نگفته اینو. هر وقت میگه مشتی هستی. چای کردی کاپیتان کشتی. فدات شم.